دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. تو رو خدا بگو که ردی ازش پیدا کردید. بگو کیومرث. سری به نشونه ی افسوس تکون داد و قطره اشکی روی صورتش افتاد. چطور سر پا بودم رو خودمم نمیدونستم. فرو رفتم تو بغلش و صدای گریه‌مو خفه کردم. کمی که سبک شدم، خیره شدم تو صورتش و با جدیت گفتم: به جون خودم، به جون 3 بچه‌هام، این بار به حرفم گوش ندی، میرم یه چیزی میخورم و خودمو خلاص میکنم. کیومرث، به روح مادرم قسم، شهناز دستش با محمود تو یک کاسه است. یاد داشتی که مهسا پیدا کرده رو شهناز گذاشته دم در ورودی عمارت. مطمئنم همین الانم کلی کاغذ و صندوقچشه که قراره به وقتش جلوی راه ما بذاره. بیا لااقل صندوقچه یه لباسشو بگرد. کیومرث، خودت خوب میدونی محمود تو این عمارت آدم داره. هیچ کسی هم قد شهناز دشمن من نیست. یه بار به حرف من گوش بده. جون بچه‌مون در خطره. هر کاری از دستمون برمیاد باید انجام بدیم. حتی اگر کوچکترین شکی داشته باشیم. و اونقدر گفتم تا کیومرث بالاخره دل به دلم داد و راضی شد به گشتن اتاق شهناز. منم هیجان زده به دنبالش رفتم و دعا می‌کردم چیزی دستمونو بگیره و ردی از محمود پیدا کنیم. کیومرث ضربه‌ای به در اتاق شهناز زد. صدای خوابالود شهناز که به گوش رسید، بی‌معطلی درو باز کرد. شهناز با دیدن ما سراسیمه از جا بلند شد و نشست. آفتاب تازه طلوع کرده بود و رد نور کمرنگی تو اتاقش افتاده بود. کیومرث خیره شد به صندوقچه شهناز که یه قفل بزرگ به سرش بود. چه خبر اول صبحی؟ چی شده باز اومدید سراغ من تو این عمارت نباید یه روز آرامش داشته باشم؟ کیومرث بی توجه به حرفای شهناز به سمت صندوقچه رفت. از شدت هیجان و ترس کم مونده بود از حال برم. اما فکر این که دست شهناز رو میشه و بچم پیدا میشه کمی دلم آروم کرده بود. شهناز که دید کیومرث به سمت صندوقچه رفت، گفت: چی کار میکنی کیومرث؟ این موقع صبح تو اتاق من چی میخواید؟ از سر و صدای ما نرگس از خواب بیدار شده بود و گریه میکرد. کیومرث که به شدت روی نرگس حساس بود، لحظه‌ای مکث کرد و رو به من گفت: برو بگو فائزه بیاد این بچه رو ببره. شهناز اما با اعتراض گفت: برای چی نمیگی اومدی اینجا چیکار؟ دویدم و از خدمه توی حیاط خواستم فائزه رو صدا بزنن. وقتی برگشتم در اتاق، کیومرث در تلاش بود تا در صندوقچه رو باز کنه و شهناز میخواست هر جور شده مانعش بشه. کیومرث اما با خشم گفت: شهناز، قفل این درو خودت باز کن، وگرنه اگر خودم بازش کنم واسط گرون تموم میشه. شهناز با حالی خراب نالید: سر صبحی چی کار به صندوقچه لباسای من داری؟ رنگش پریده بود، دستاش میلرزید و مدام چشمش پر از اشک میشد. کیومرث که شک کرده بود به حال غریب شهناز، یقش رو گرفت و از جا بلندش کرد. با فکر کردن به حال سهراب که معلوم نبود کجاست و تو چه شرایطیه با گریه گفتم: کیومرث، زود یکی رو بیار قفل این صندوقچه رو باز کنه. به خدا که مطمئنم این زن دستش با محمود توی کاسه است. بچه‌م تو دست اون از خدا بی خبر اسیره. اون وقت تو داری با این زنی که حرف میزنی؟ کیومرث محکم شهناز رو هل داد، طوری که به دیوار خورد و با گریه تو خودش جمع شد. بعدم با صدای بلندی مراد و صدا زد. فائزه که اومد و نرگس رو برد، دیگه معطل نکردم. دویدم سمت شهناز. نشستم رو پاشو، بی توجه به تقلا کردنش دست کردم از تو گردنش، کلید صندوقچه رو بیرون کشیدم. انگار قدرت و زورم 1000 برابر حالت عادی شده بود. چنان خشمی داشتم که اگه میتونستم همونجا شهناز رو از بین میبردم. کلید طلایی رنگی رو که قبلا بارها دیده بودم تو گردنش آویزونه و حدس میزدم کلید صندوقچش باشه رو سعی داشتم از گردنش بیرون بکشم. شهناز چنگی به بازوم زد تا مانعم بشه، اما زور من از شدت خشم اونقدر زیاد بود که کلید رو محکم از گردنش بیرون کشیدم. با این کارم به سمتم حمله کرد تا اونو ازم بگیره. خشمگین سیلی محکمی به صورتش کوبیدم و از روش بلند شدم. نفس میزدم و اگه دست خودم بود همونجا خلاصش میکردم. کلیدو به سمت کیومرث گرفتم. بیا، این کلیدشه. شهناز فریاد زد: کلیدش نیست، اون کلید صندوقچه نیست. کیومرث اما بی توجه بهش کلیدو تو قفل انداخت. قفل صندوقچه که باز شد، شهناز دیگه انگار روحی به تن نداشت. منم بی معطلی دویدم سمتش. تون لباسا رو کنار زدم و ته صندوقچه توی پاکت پارچه‌ای قرمز رنگ چند تا کاغذ پیدا کردم. چند تا کاغذ با دستخط محمود. کاغذها رو بیرون کشیدم و جلوی کیومرث گرفتم. اونقدر اما حالم بد بود که توان خوندنشون رو نداشتم. هرچند خودم میدونستم شهناز با محمود هم دسته، اما با دیدن اون کاغذها
انگار بدجور ترسیده بودم. از شهنازی که جون فردوسو گرفته بود و قصد جون منو کرده بود و حالا هم بچه‌مو دزدیده بود. کیومرث مات و مبهوت داشت کاغذا رو میخوند. طلا خاتون که از سر و صدای ما از اتاق بیرون اومده بود، وقتی شهنازو به اون حال دید، با صدای بلندی گفت: چه خبره اینجا؟ معلوم هست با این دختر بیچاره چی کار میکنید؟ چه خبرتونه راه و بیراه مزاحمش میشید؟ مگه این دختر چه گناهی کرده؟ کیومرث اونقدر عصبانی بود که حتی به سمت مادرش هم برنگشت. اما من از سر خشم حمله کردم به شهناز. چنگی به موهاش زدم و با فریاد گفتم: بچم کو؟ اون محمود بی همه چیز بچمو کجا برده؟ شهناز اما سکوت کرده بود، جوری که انگار مادرزاد لال به دنیا اومده بود. طلا خاتون خواست جلو بیاد و مانع من بشه که با صدای بلند کیومرث سر جاش میخوب شد. وایسا طلا خاتون. کاغذها رو تو مشتش گرفت و به سمت ما اومد. کیومرث یقه شهنازو گرفت و کشیدش بالا. دست مریزاد مادر، دست مریزاد با این عروس محبوبت، عروس اصیلزادت. و شهنازو هل سمت مادرش. شهناز درست جلوی طلا خاتون زمین خورد و گریش اوج گرفت. طلا خاتون مات و مبهوت گفت: چی کار میکنی کیومرث؟ باز این زنی که چه فتنه‌ای به پا کرده؟ جوابشو نداد. به جا شهنازو گرفت و کشیدش بالا و زیر گوشش فریاد زد: کجاست؟ اون محمود بی همه چیز کجاست؟ بچه منو کجا برده؟ طلا خاتون سری جلو رفت مثل تمام مواقع و خواست مانع کیومرث بشه که کیومرث فریادی سرش کشید: جلو نمیای مادر، وگرنه خیال میکنم تو هم دست این زنی که یه بی صفتی که نونشو من میدم و به دشمنم خوش خدمتی میکنه. بعد کاغذا رو کوبی تو صورت طلا خاتون و صداش تا عرش آسمون رفت: بیا بخون سند رسوایی عروس اصیل و نجیب زادت رو بخون. دختر برادرت با کسی که جون پسرتو گرفته هم دست شده، با کسی که قصد جون منو داره هم دست شده. طلا خاتون که معلوم بود باورش نمیشه کاغذا رو برداشت و نگاهی بهشون انداخت. کیومرث که دید شهناز زبون باز نمیکنه، کشون از اتاق بیرون بردش. یقه لباسش رو گرفته بود و بیرحمانه اون روی زمین میکشید. اونقدر عصبانی بود که مدام خانواده شهناز رو فحش میداد. میگفت وسط همین حیاط چالت میکنم اگر نگی سهراب کجاست. حقیقتا خم شدم و کاغذا رو از روی زمین برداشتم. طلا خاتونم بیرون دوید تا مانع رسوایی بشه. نمیدونم با چه رویی میخواست از دختر برادرش با اون گندی که بالا آورده بود دفاع کنه. چیزی که از کاغذا فهمیدم اما این بود که محمود میخواست منو سهرابو با خودش ببره. به کجا معلوم نبود. صدای التماس طلا خاتون به گوشم میرسید: کیومرث نکن، اینجوری بی‌آبروش نکن، بذار حرف بزنه، بهش فرصت بده. از اتاق شهناز بیرون رفتم. جز مهتاب کل خدمه خونه جمع شده بودن و خیره بودن به حال و روز زار شهناز. کیومرث داشت از پله ها پایینش میکشید و طلا خاتون با گریه دنبالش و سعی میکرد کیومرث آروم کنه تا این مشکل بین خودشون حل بشه. انگار واقعا نمیفهمید شهناز چی کار کرده. هم دست بودن با محمودی که بچه‌شو از بین برده بود، که زندگی هممونو خراب کرده بود، که قصد جون همشون رو داشت. از پله ها پایین رفتم. کیومرث جسم بیجون شهناز رو انداخت وسط حیاط و از مراد خواست بساط فلک رو بپا کنه. خبری هم از باقرخان نبود. انگار هنوز دست از گشتن بر نداشته بودن. طلا خاتون با گریه بازوی کیومرث رو گرفت و گفت: مرگ من کیومرث، نکن. بی آبرومون نکن بین همه. اگه این کارو بکنی دیگه رعیت جماعت واسه حرفمون تره هم خورد نمیکنن. کیومرث اما فریاد زد: چه آبرویی؟ میفهمی چی میگم؟ میفهمی این زن با کی هم دسته؟ با بلای جون سهرابت. این زن نانجیب هم دست محمود شده و بچه منو دزدیده. هم دست اون سگ پدر شده و قصد جون مهجبینو کرده. سرتو از زیر برف بیرون بیار مادر. برادرزادت رسوا شده. دیگه اصلا آبرویی نمونده که بخواد ریخته بشه یا نشه. اینو گفت و لگدی به پهلوی شهناز زد. عجیب بود که شهناز هیچ اعتراضی نمی‌کرد و جز صدای گریه ضعیفش هیچ صدایی به گوش نمی‌رسید. مراد به دستور کیومرث بساط فلکو به پا کرد. با گریه جلو رفتم. جلوی شهناز زانو زدم و گفتم: شهناز، تو خودت بچه داری. چطور تونستی همچین بلایی سر بچه من بیاری؟ چطور دلت اومد اونو به محمود بی همه چیز بسپاری؟ محمودی که جون خیلیا رو گرفته. سهراب من چه آزاری بهت میرسوند. تو رو به هر کی میپرستی بگو محمود کجاست. بگو بچه منو کجا برده. خیره نگام کرد و پوزخندی زد. مشخص بود که قصد حرف زدن نداره. اما نمیدونستم علت این که نمیخواست حرف بزنه چیه. از محمود چی بهش میرسید که اینقدر ازش حمایت میکرد. یقش رو گرفتم و خم شدم تو صورتش و آهسته گفتم: محمود پدر نرگسه، درسته؟
به خاطر پدر بچت راضی نمیشه حرفی از جاش بزنی. با وحشت نگام کرد. سری به نشونه ی افسوس تکون دادم و از جا بلند شدم. شهنازو بستن و کیومرث خودش شروع کرد. صدای جیغ شهناز گم شد تو صدای اعتراض طلا خاتون که هنوز باورش نشده بود برادرزادش همچین خبطی کرده. طلا خاتون بازوی کیومرث رو گرفت و با گریه نالید. کیومرث جانم، بیا بریم بالا. من خودم به حرف میارمش. نکن. زن تو جلوی خدم و حشم این امارت کوچیک نکن. به خدا که روانیست جلوی رعیت جماعت این بلا رو سر زنت بیاری. کیومرث با خشم مادرش رو عقب زد و با فریاد گفت کدوم زن طلا خاتون؟ اینو گفت و از سر خشم لگد محکمی نثار شهناز کرد. شهناز فریادی از درد کشید و دستش رو روی صورتش گذاشت. اما بازم زبون باز نمی‌کرد. کیومرث با حرص دوباره محکم‌تر از قبل کوبید. دیگه خواهش و التماس طلا خاتونم فایده‌ای نداشت. کیومرث میزد و شهناز رو شماتت می‌کرد. میگفت زندت نمیذارم اگه جای سهرابو به هم نگی. اونقدر زد که بالاخره خسته شد و نفس زنان عقب رفت و گفت حرف نمیزنی؟ شهناز، به خدا قسم بلایی سرت میارم که مرغای آسمون به حالت گریه کنن. اگه حرف نزنی این وسیله‌ای که تو دستمه سری بعد به صورت و کمرت میخوره، نه به پاهات. شهناز چند تا سرفه کرد. با صدای ضعیفی گفت من هیچی نمیدونم کجاست. طلا خاتون جلو دوید. با دامنش صورت شهناز رو پا کرد و گفت چی کار کردی شهناز؟ ببین چطور بی آبرو شدیم. چرا حرف نمیزنی دختر؟ تو واقعا با محمود هم دست بودی؟ شهناز رو گرفت از عمش. انگار بیا همه چیزو به تنش مالیده بود که ترجیح میداد سکوت کنه تا بخواد محمودو لو بده. مهسا با غصه بغلم کرد و گفت به حرفش میارن آبجی. بیا بریم. انقدر گریه کردی جون به تنت نمونده. به خدا یه بلایی سر خودت میاری. کیومرث همون لحظه مراد و 2 نفر دیگر رو صدا زد. خودش هم زیر بازوی شهنازو گرفت و کشون به سمت زیر زمین برد. این کیومرث انگار اصلا نمیشناختم. اینقدر خشمگین بود که ذره‌ای رحم و مروت نداشت و صد البته که من بهش حق میدادم. شهناز با دشمن قسم خورده ما دست به یکی کرده بود. با آدمی که سالهای سال به تک تک آدمای این امارت ضرر رسونده بود. دیگه نموندم تا گریه و التماسای طلا خاتون رو بشنوم و همراه مهسا راهی اتاق سابقم شدم. اما دل تو دلم نبود. نمیدونستم باید چی کار کنم. رفتم پیش محمود، ترس به جونم مینداخت. شک نداشتم محمود میخواد بلایی سرم بیاره. مهسا حال روزمو که دید به زور جوشونده‌ای به خوردم داد. همیرا هم نشسته بود کنارم و مشغول ماساژ دادن شونه‌هام شده بود. اونقدر گریه کرده بودم که دیگه چشمه اشکم خشکیده بود. صدقه سر خوردن همون جوشونده بود که کم کم چشمام گرم شد و خوابم برد. اما چه خوابی؟ همش خوابای آشفته و کابوس می‌دیدم. سهراب اسیر دست محمود بود و من هر چی سعی می‌کردم بهشون برسم انگار بیشتر ازشون دور می‌شدم. وقتی وحشت زده چشم باز کردم صدای گریه ضعیف 2 قلوها میومد. تمام تنم کوفته بود و انگار به جای شهناز من کتک خورده بودم. به محض اینکه چشمم به همیرا که بالای سرم نشسته بود افتاد گفتم چقدر خوابیدم؟ ساعت چنده؟ کیومرث خان کجاست؟ نتونست از زیر زبون شهناز حرف کشه. همیرا با بغض سری تکون داد. 12 ظهر خانم جان. باقر خانم برگشته. وقتی خبردار شد که شهناز خانم هم دست محموده خودشون شخصا رفتن توی زیر زمین. بعدش هم فقط صدای جیغ و فریاد شهناز خانم میومد. هرچی کیومرث خان رحم و مروت به خرج داده بود باقر خان تلافی کرد. زینب از مراد شنیده بود که خان جای سالم تو بدن شهناز خانم نذاشته. بعدم گفته خودش با دستای خودش شهنازو خلاص میکنه اگر تا شب نگه محمود کجاست. طلا خاتون داشت جلوی در زیر زمین خودشو از بین میبرد. نمیدونید چی کار میکرد تا بتونه شهناز خانمو نجات بده. میگفت بذارید من باهاش حرف بزنم، به حرفش میارم. باقر خانم عصبانی شد از گریه های طلا خاتون. آخرش هم یقه اونو گرفت و انداختش تو زیر زمین. گفت تا وقتی میخوای طرف این زنیکه رو بگیری هم دستش حساب میشی. با گریه گفتم سهرابم یه روز نیست همیرا. من چی کار کنم؟ یقه کی رو بگیرم؟ فکر کردی اینا جای بچه‌مو میگن؟ شهناز حرف نمیزنه. اگر میخواست حرف بزنه تا حالا زده بود. همون لحظه مهسا با ظرف غذا وارد اتاق شد. سینی رو جلوم گذاشت و گفت بخور مهجبی. خوب شد بیدار شدی. به خدا از بین میری. با این حالت نمیتونی دووم بیاری. اگه بخوای شب همراه اون مرد بری باید جون داشته باشی. با گریه‌زاری که سهراب بر نمیگرده. پاشو آبجی، پاشو غذاتو بخور. با بغض گفتم به خدا از گلوم پایین نمیره. کوفت بخورم وقتی نمیدونم بچم چی خورده. کجا خوابیده؟ و گریم شدت گرفت. مهسا که معلوم بود به زور بغضشو فرو خورده
قاشق غذا رو به سمتم گرفت و با 1000 جور خواهش و التماس کم غذا به خوردم داد. بعدم کمکم کرد بریم تو حیاط، آبی به دست و صورتم بزنم. وارد حیاط که شدم، صدای مشتری که به در زیر زمین میخورد توجهمو جلب کرد. مسا دست دورشونم انداخت و گفت: اهمیت نده جونم، طلا خاتونه. انقدر از اون زنی که دفاع کرده که خودشم فرستادن همونجا. آهی کشیدم و خیره شدم به در زیر زمین. شهناز محال بود حرف بزنه. منم نمیخواستم تو اون شرایط دوباره بحث نرگس رو پیش بکشم و کیومرث رو عصبانی تر کنم. شهناز حتی به بهای از دست دادن جونشم حاضر به حرف زدن نبود، چون اگر حرف میزد آبرو و حیثیتش از اون چیزی که الان بود خیلی بیشتر ریخته میشد. از وقت نهار گذشته بود و همیرا میگفت کسی حق نداشته برای شهناز و طلا خاتون غذا ببره. میگفت کیومرث خان 10 باری برگشته زیر زمین. خان هم همراهش رفته و هر بار صدای جیغ و فریاد شهناز و التماسای طلا خاتون به گوش رسیده. اما در نهایت نه شهناز حرفی زده بود، نه طلا خاتون دست از حمایتش برداشته بود. به قول مسا انگار سرشو زیر برف فرو کرده بود و نمیخواست حقیقت رو قبول کنه. غروب شد و هوا تاریک. هرچی ساعت به 9 نزدیکتر میشد، دل من بیشتر به شور میافتاد. لباس سهراب و بغل گرفته بودم و اونقدر گریه کرده بودم که چشمم از شدت سوزش باز نمیشد. همش یاد روز تولدش میافتادم. یاد زحمتایی که تو اون 1 سال تنهایی کشیده بودم تا اخمی به صورت بچم نشینه. اما حالا یه روز و نصفی بود که خبری ازش نداشتم. ساعت نزدیک 8 شب بود که کیومرث با اخمایی در هم و کلافه وارد اتاقم شد. مسا و همیرا و مهتا بچه‌ها رو برداشتن و بیرون رفتن. اینقدر حالم بد بود که حتی نمیتونستم جلوی کیومرث از جا بلند بشم. فقط با گریه نگاش میکردم. کنارم نشست و دستمو گرفت و چند تا نفس عمیق کشید و با غصه گفت: حرف نمیزنه مهجبی. شک ندارم جونشم بگیرم، بازم حرف نمیزنه. بدون اینکه نگاش کنم بی مقدمه گفتم: نرگس دختر تو نیست. با بهت نگام کرد. بهش حق میدادم، چون میدونستم هضم این حقیقت چقدر میتونه براش سخت باشه. اما شاید اگر شهناز میفهمید کیومرث این حقیقت رو میدونه، محمود رو لو میداد. شاید اگر میفهمید محمود دیگه راز مگوی ازش نداره، جای سهرابو میگفت. یقه لباسش رو گرفتم و با التماس گفتم: برو بهش بگو که این حقیقت رو میدونی. شاید اینجوری جای محمودو بگه. شهناز اگر حرف نمیزنه از ترس لو رفتن این رازه. من 1000 جور مدرک برات میارم تا بهت ثابت بشه نرگس بچه تو نیست. از قابله‌ای که معاینش کرده تا اونی که بچه رو به دنیا آورده. همون موقعی که قابله به دروغ گفت شهناز 7 ماه است، زینب دیده که شهناز به قابله پول داده. کیومرث جان، برو بهش بگو که این حقیقت رو میدونی. برو با زبون خوش باهاش حرف بزن. بگو هر اتفاقی بیفته تو بازم نرگس و این دختر خودت بزرگ میکنی. اصلا برو بهش بگو اگه جای سهرابو بگه ملک و املاک به نام خودش و دخترش میکنی. و سرمو گذاشتم رو سینه‌ش و نالیدم: برو به هر زبونی بلدی از زیر زبونش حرف بکش. برو کیومرث، جای سهراب اصلا امن نیست. محمود اصلا آدم قابل اعتمادی نیست. کیومرث گیج و منگ از جا بلند شد و با قدمای سوس بیرون رفت. 1000 جور نذر و دعا کردم که شهناز حرف بزنه و ردی از محمود بده. البته تا قبل از ساعت 9. اما شهناز انگار واقعا چیزی نمیدونست، چون کیومرث بعد از ساعتی دست خالی برگشته بود و حسابی به هم ریخته بود. میگفت شهناز یه جوری دهنش رو بسته انگار لال مادرزاد به دنیا اومده. ساعت که نزدیک 9 شد دیگه از شدت دلهره کم مونده بود بالا بیارم. با کیومرث و حیاط نشسته بودیم. باقر خانم و مراد و کل آدمای عمارت همه داشتن همون اطراف فرسه میزدن تا ببینن کی برای بردن من میاد. صدای قدمای بلندی به گوشم رسید. یکی از آدمای خان دوون وارد حیاط شد و گفت: یه ماشین غریبه داره به این سمت میاد. خان، چی دستور میدید؟ امر کنید، نرسیده بده خلاصش میکنیم. با شنیدن این حرف وحشت زده از جا بلند شدم. یعنی چی خلاصش میکنیم؟ کیومرث، اینا چی میگن؟ بچه ما دست اون عوضیه. مگه ندیدی تو اون کاغذ چی نوشته بود؟ کیومرث دستمو گرفت و گفت: هول نکن موسا، بگو کسی کاری به اون ماشین نداشته باشه. بذارید بیا تو عمارت ببینم کیه. حرف حسابش چیه؟ موسا چشمی گفت و دوباره بیرون دوید. دیگه نتونستم دووم بیارم و تا دم در عمارت رفتم. کیومرث و باقر خانم به دنبالم اومدن. کمی بعد بنز مشکی رنگی درست جلوی در عمارت نگه داشت. مرد جوونی که تا اون روز هرگز ندیده بودمش از ماشین پیاده شد. مردی که مشخص بود با دیدن اون همه مرد، اونم با اون وسایل دفاعی که دستشون بود، خوف کرده بود.
بدون اینکه از ماشینش فاصله بگیره با صدای بلندی گفت: بلایی سر من بیاد یا دیر برسم سر قرارم با آقا محمود، خودتون میدونید چی میشه. پس بهتره بدون جنگ و دعوا زنی که قراره با من بیاد و بگید بیاد. کیومرث و باقرخان جلو رفتن و باقرخان نتونست جلوی خودش رو بگیره و مشت محکمی نثار صورت اون جوون کرد و فریاد زد: کی هستی تو مردک؟ واسه چی با اون بی پدر همدست شدی؟ بدم وسط همین حیاط چالت کنن؟ با ترس جلو رفتم. اگه بلایی سر اون مرد می اومد شاید هیچ وقت دستم به سهرابم نمی رسید. همونطور که تا اون روز و اون لحظه کیومرث و خان با اون همه خدم و حشم و گماشته نتونسته بودم بچه‌مو پیدا کنه. با گریه بازوی کیومرث رو گرفتم. چی کار میکنید؟ تو رو خدا کاریش نداشته باشید. مرد جوان بدون اینکه خم به ابرو بیاره دستی به صورتش کشید و گفت: من اومدم اینجا تا زنی به اسم مهجبینو ببرم برای آقا محمود. این زنو تحویل بدم، خواهرمو تحویل بگیرم. حتی اگه منو وسط این حیاط چالم کنید کاری غیر از این نمی‌کنم. چون خواهر احمقم گول اون محمود بی پدر رو خورده و باهاش رفته. محمودم شرط گذاشته که به شرط تحویل این زن بی خیال خواهرم میشه. کیومرث با عصبانیت گفت: بگو محل وعدت با اون مردک کجاست؟ باقیشو بسپار به ما. هم خواهرتو تحویل میگیریم هم پسر منو. مردم با قاطعیت گفت: محمود فکر همه جا رو کرده. گفته این زنو ببرم یکی از بیابونای اطراف. اونجا باید دست و پاشو ببندم و رهاش کنم. هر وقت خودش صلاح بدونه میره دنبالش. اگر احساس خطر کنه، اگه بفهمه این زن تنها نیست یا کسی اون اطراف داره پرسه میزنه، نه پسر تو رو تحویل میده نه خواهر منو. با درموندگی گفتم: من میرم کیومرث، من درستش میکنم. کیومرث تو دوراهی بدی مونده بود. کاغذی که تو صندوق شهناز بود مطمئنش کرده بود که محمود قصد رها کردن من و سهرابو نداره. با این وجود بازوشو گرفتم و با گریه نالیدم: آسمون به زمین بیاد من از دست اون مرد فرار میکنم. با سهراب جفتمون با هم برمیگردیم. به هم اعتماد کن کیومرث. بچه‌مون الان معلوم نیست تو چه حال و روزیه. سهراب بچه‌ست، تو دست مردی اسیره که هیچ دل خوشی از من و تو و خانوادت نداره. حتما عذابش میده. تو رو خدا بذار برم. بذار این مشکل رو من حل کنم. نذار این گره کور بشه. بذار خودم حلش کنم. چنگی به موهاش زد و گفت: اگه بری دیگه دستم بهت نمیرسه. خودت میدونی اون مردک چه کارایی از دستش ساخته است. اون وقت من چطوری به این راحتی تو رو دو دستی تقدیمش کنم؟ در حالی که گریم شدت گرفته بود گفتم: راه دیگه ای نداریم. تو رو خدا من دارم دق میکنم از قصه سهراب. نذار این آدمو دنبال ما را بیفتن. و بهش نزدیکتر شدم و زیر گوشش زمزمه کردم: شده با دستای خودم از بینش ببرم این کارو میکنم. هر جوری شده به هر قیمتی شده از دستش فرار میکنم. فقط بذار به سهراب برسم. التماست میکنم کیومرث. کیومرث با تردید نگام کرد و بعد از مکث کوتاهی رو به مرد گفت: چند دقیقه همینجا منتظر بمون، الان برمیگردم. مرد بیقرار گفت: زود، اگر دیر کنم اون بی همه چیز میزنه زیر قول و قرارش. کیومرث چنگی به دستم زد و منو کشون توی یکی از اتاقای پایین، درو بست و فانوسی آویزون کرد و از زیر لباسش وسیله‌ای رو در آورد و به سمتم گرفت. با دیدن اون وسیله وحشت زده گفتم: این چیه؟ میخوام این همراهت باشه مهجبین. زیر دامنت مخفیش کن و به هم قول بده اگر محمود خواست غلط اضافه‌ای بکنه با همین دخلشو بیاری. و بعد بی توجه به وحشت من با دقت طرز کارشو به هم یاد داد. بعدم دست دور کمرم حلقه کرد و محکم منو در آغوش کشید. تنهات نمیذارم. من با محمود بزرگ شدم. اگه اون بلد مخفی بشه منم بلدم چطور مخفیانه دنبالش کنم. فقط این وسیله دستت باشه. هر جا احساس خطر کردی کافیه به سمت صورتش بگیری و کارو تموم کنی. حواست باشه مهجبین. نباید بترسی. دستت نلرزه. تمرکز میکنی، نشونه میگیری و خلاص. تموم اینا باید تو کمتر از چند ثانیه اتفاق بیفته. فهمیدی؟ با ترس و وحشتی که باعث شده بود کل بدنم بلرزه سری تکون دادم. کیومرث خودشونو زیر دامنم مخفی کرد و برای چندمین بار بغلم کرد و گفت: من تنهات نمیذارم. دور هواتو دارم. نگران نباش. کاری نمی‌کنم که بفهمه دنبالشم. از این که میدونستم کیومرث میخواد بیاد دنبالم تا حدودی خیالم راحت بود. اما ترس اینو داشتم که خدای نکرده محمود بفهمه و خونه خراب بشیم. بعد از چند دقیقه بالاخره برگشتیم تو حیاط. کیومرث همه رو مرخص کرد و تاکید داشت هیچ کسی تو حیاط عمارت نمونه. بعدم نزدیک خان شد و چیزی زیر گوش خان گفت. چیزی که باعث شد خان حسابی اخماش تو هم بشه و با اعتراض بگه: نشدی این مردک چی گفت؟ میخوای باهاشون بری که بلایی سرت بیاد؟ نمیذارم کیومرث.
تو تنها پسر منی. کیومرث اما کلافه گفت سهرابم پسر منه آقا جون. نمیتونم قید زن و بچه‌مو بزنم. خیالت راحت. حواسم هست. میدونی که هیچکس قد من محمودو نمیشناسه. اینو گفت و به سمت مرد جوان رفت و چند لحظه‌ای با اونم حرف زد. از شدت دلهره کم مونده بود بالا بیارم. دویدم بالا و دل سیرید و قلوها رو بغل گرفتم و بوسیدم و برای 1000مین بار به مهسا سفارش کردم چشم از بچه‌ها بر نداره. و بالاخره برگشتم و سوار ماشین اون مرد که تازه فهمیده بودم اسمش حبیب هست شدم. کیومرثم که نمیدونم چطور تونسته بود حبیب راضی کنه تو صندوق عقب ماشین مونده بود. قرار بود با فاصله از محل قرار از ماشین پیاده بشه و با آدرسی که از حبیب گرفته بود خودش رو به محل قرار اصلی برسونه. من اما نگران بودم. نگران سهراب و کیومرث که اگر تار موی از سر یکیشون کم میشد ترجیح میدادم بمیرم. ماشین که از ده فاصله گرفت و نگرانی گفتم خواهرتون خودش با محمود رفته؟ حبیب سری به نشونه افسوس تکون داد. اون پس فطرت گولش زد. خواهر من همش 15 سالشه. 5 سالش بود وقتی آقام فوت شد و من درس و مدرسه رو ول کردم و رفتم سر کار تا خرجی ننه و خواهرمو بدم. جون کندم تا خواهرم درس بخونه و واسه خودش کسی بشه. اما به خودم که اومدم فهمیدم عاشق یه مرد 30 ساله شده. مردی که لیاقت خواهر دردونه منو نداشت. میشناختمش دورا دور. 2 سالی بود تو محل ما با مادرش زندگی میکرد. مرد مرموزی که تقریبا هیچ کدوم از اهالی محله شناخت درستی ازش نداشتن. مخالفت کردم. چند بار اومد خواستگاری و مخالفت کردم. اما یه روز صبح که از خواب بیدار شدم دیدم خواهرم نیست. اونقدر تو گوشش خونده بود که تونسته بود رازیش کنه و فراریش بده. هانی خواهرم دختر ساده و چشم و گوش بسته‌ایه. با یه نگاه عاشق شده. ولی شک ندارم که الان پشیمونه. به هر دری زدم محمودو پیدا نکردم تا چند روز قبل که بهم زنگ زد. مو به موی نقشه‌شو واسم گفت و گفتم تو این روستا و شما رو به جایی که اون گفته ببرم. یکی از بیابونای اطراف که تا چشم کار میکنه هیچ آبادی نیست. قراره اونجا با دست و پای بسته شما رو ول کنم و برگردم شهر. قول داده 3 روز بعد خواهرمو برگردونه. با صدای ضعیفی گفتم و اگر زیر قولش زد چی؟ مشتی به فرمون کوبید و گفت برمیگردونه. مادرش بهم قول داده. محمود گفته شما رو میخواد. دستش به شما برسه دیگه خواهر منو پس میفرسته. اصلا از اولشم به همین هدف اومده بود سمت خواهرم. از همون اولم نقشه داشته تا منو مجبور کنه تو این کار کمکش کنم. چون ظاهراً هیچ کمکی نداشته. خیره شدم به سیاهی شب و آهسته گفتم به حرف محمود هیچ اعتباری نیست. کاش همون موقع ازش شکایت میکردید. شکایت کردم خانم. اما راه به جایی نبرد. انگار آب شده بود و رفته بود تو زمین. دستم روی صورتم گذاشتم و چشمامو بستم. واقعا محمودو نمیفهمیدم. این همه نقشه برای رسیدن به من، اونم بعد از این همه سال. اصلا چطور ممکن بود بعد از اون همه مصیبت هنوز من علاقه‌مند باشه؟ 2 ساعت تو راه بودیم. 2 ساعتی که 1000 جور ذکر گفته بودم. هر دعایی بلد بودم خونده بودم و هر نذری که میدونستم کرده بودم. تا اینکه بالاخره ماشین کنار جاده ایستاد و حبیب گفت جرئت ندارم از این جلوتر برم. سریع از ماشین پیاده شدم و در صندوق عقبو باز کردم. کیومرث سریع پیاده شد و گفت تا اینجا کسی تعقیبتون نکرد؟ سریع به نشونه نه تکون دادم و گفتم نه، من همه حواسم به جاده بود. هیچ کسی نبود. حبیب اشاره‌ای به مسیر کرد و گفت ما تقریباً 1 کیلومتر تو همین مسیر جلو میریم و بعد اولین بریدگی میریم سمت راست. تقریباً 500 متری از جاده دور میشیم. اونجا چند تا خونه خرابه هست. حواستون باشه. اینجا جاده خلوت و کم رفت و آمدیه. بازم بهتون میگم. اومدن شما اشتباه بوده. محمود آدمی نیست که بشه سرش کلاه گذاشت. اگه بو ببره پای هممون گیره. کیومرث بازوی منو گرفت و گفت حواست باشه مهجبین. اگر زودتر از من رسید یا خواست بلایی سرت بیاره رحم نکن بهش. به سهراب فکر کن. به زندگیمون. ترسیده سری به نشونه مثبت تکون دادم و بی توجه به حضور حبیب محکم بغلش کردم. داشتم از ترس و دلهره پس می افتادم. سوار ماشین شدم. قرار شد کیومرث باقی مسیر رو از کنار جاده پیاده بیاد. بهم قول داده بود خیلی زود خودشو بهم برسونه. می ترسیدم. لحظه به لحظه که به محل قرار نزدیکتر می شدیم ترسم بیشتر می شد. طوری که حتی حس می کردم ممکنه خودم رو خیس کنم. ماشین که از جاده اصلی خارج شد کمی جلوتر تو تاریک و روشنی نور مهتاب چشمم به چند تا خونه خشتی خرابه افتاد. جایی که معلوم بود سالهاست خالی از سکن است. حبیب ماشین رو نگه داشت و نگاهی به ساعتش انداخت. یکم دیر کردیم. امیدوارم دردسر نشه برامون. و اشاره به یکی از خونه خرابه ها کرد. اکثر دیوارای خونه ریخته بود و
جز صدای زوزه گرگ و شغال صدای دیگه‌ای به گوش نمی‌رسید. همراه حبیب وارد اون خونه خرابه شدم و اجباراً روی زمین نشستم. حبیب تنابی برداشت تا دست و پامو ببنده. شرمندم خانم. به خدا که اگه مجبور نبودم همچین غلطی نمی‌کردم. من دیگه باید برم. فقط تو رو خدا نگید من شوهرتون رو تا اینجا آوردم. بغض کرده گفتم خواهرتون هر جا هست حتما بچه منم پیششه. تو رو خدا اگر شما زودتر از ما پیداشون کردید بچه منو ببرید همون عمارت. ببرید اونجا تحویل خواهرم بدید. سری تکون داد و به سرعت بیرون رفت. تو اون بیابونی که تا چشم کار میکرد سیاهی بود و تاریکی، با وجود این که تابستون بود اما بازم سردم بود و همه این احساس سرما ناشی از ترس شدیدم بود. وسیله‌ای که کیومرث هم داده بود زیر دامنم بود و سرمایه همونم انگار ترسمو بیشتر کرده بود. من کجا و کشیدن اون وسیله کجا؟ همش وحشت اینو داشتم که مجبور شم از این وسیله استفاده کنم و محمود اونو از چنگم در بیاره. شاید چند دقیقه از رفتن حبیب گذشته بود که صدای موتور ماشینی به گوشم رسید. تو خودم جمع شدم و دعا کردم کیومرث به موقع برسه. کمی بعد صدای قدمایی به گوش رسید و تو دل سیاهی شب چشمم به قامت بلند محمود افتاد. از آخرین باری که تو اتاقم بالای سر خواهرم دیده بودمش و احساس کرده بودم لاغر شده، چاق‌تر شده بود. یه چراغ قوه به دست داشت که به محض وارد شدنش روشنش کرد و نورش رو مستقیم انداخت تو صورتم. با نفرت نگاش کردم و فریاد زدم بچم کو؟ سهرابو چی کار کردی عوضی؟ و تقلا کردم خودمو از اون بند رها کنم، اما زورم نمی رسید. حبیبم نامردی نکرده بود و منو محکم بسته بود. محمود نزدیکم شد. جلوم زانو زد و با خنده مسخره‌ای نگام کرد. آخ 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 آخ. شوهرت الان باید حال بدی داشته باشه. این کیومرث از همون بچگی هم به من حسودی میکرد. میخواست هرچی من دارم و داشته باشه. اول حسادتش سر لباس و غذا بود، اما بعد چشمش زنمو گرفت. اینو گفت و با پشت دست گونمو نوازش کرد. 2 شکم زاییدی ولی هنوزم قشنگی عین قرص قمر. خودمو عقب کشیدم و لگدی به سمتش زدم. هرچند پام بهش نمیرسید، اما باعث شد کمی ازم فاصله بگیره. فقط خدا میدونست که اگر دستم بهش میرسید اونقدر ازش کینه داشتم که میتونستم زنده چالش کنم. محمود با صدا به تقلا کردنم خندید. وحشی شدی مهجبی. قبلا ملایم‌تر بودی. اینو گفت و نزدیکم شد. اونقدر نزدیک که حرم نفسش به صورتم میخورد و زمزمه کرد. قبلا عاشقم بودی. جونت واسم در میرفت. یه محمودم میگفتی 100 تا محمود از بغلش در میومد. توفی انداختم تو صورتش و گفتم قبلا احمق بودم که عاشق حیوان این تو شدم. برای لحظه‌ای رو گرفت ازم و بعد یه دفعه سیلی محکمی نثارم کرد. جوری که حس کردم گوشم زنگ خورد. اما آخمو تو گلو خفه کردم و فقط با نفرت نگاش کردم. نمیخواستم ضعف نشون بدم جلوی مردی که منتظر نقطه ضعفم بود. بچه‌م کجاست؟ زیر بازومو گرفت و توی حرکت بلندم کرد. نزدیک بود پام پیچ بخوره. خم شد پاهامو با یه حرکت باز کرد و هلم داد جلو. بریم. میخوام ببرمت پیش بچت. از عمد خودمو زمین زدم و فریادی از درد کشیدم. هم میخواستم زمان بخرم تا کیومرث بیاد و هم میخواستم با صدا متوجهش کنم که ما کجاییم. چون محمود چرا قوه رو خاموش کرده بود و تو نور کم مهتاب داشت منو به سمت ماشینش میبرد. میدونستم اگر سوار اون ماشین بشم دیگه برگشتم بده تقریبا غیر ممکن میشد. محمود با خشم یقمو گرفت و خواست بلندم کنه. چه مرگته؟ یالا پاشو. یه افتادن ساده که این قداد و بیداد نداره. نالیدم. پام درد میکنه. نمیتونم راه برم. گمونم پیچ خورده. نیشخندی زد و گفت میخوای بغلت کنم؟ باورم نمیشه مهجبی. باورم نمیشه یه روز عاشق زنی شبیه تو بودم. بعدم لگدی نثارم کرد و با عصبانیت گفت دیالا راه بیفت تا به روش خودم راه نبردمت. به سختی از جا بلند شدم و سعی کردم به حرفش بیارم. با سهراب چی کار کردی؟ بچم کجاست؟ پیش کیه؟ پیش نعیمه است. گره رو سریمو گرفت و هلم داد سمت ماشین. خفه خون بگیر. یالا سوار شو. و هلم داد روی صندلی کنار راننده و درو بست. تو فرصتی که خودش رفت و پشت فرمون بشینه و کمی هم اطرافو نگاه کنه تا خیالش راحت بشه کسی اون اطراف نیست، با همون دستای بسته به سرعت اون وسیله رو از زیر دامنم بیرون کشیدم و زیر بلوزم مخفی کردم. هرچند کار سختی بود، اما تو شرایطی که ترسیده باشی و ترس جونتو داشته باشی هر کاری رو میتونی انجام بدی، حتی با دستای بسته. تمام بدنم اما از ترس میلرزید و نمیدونستم چه زمانی میتونم از اون وسیله استفاده کنم. شاید زمانی که میفهمیدم سهراب کجاست. هرچند حبیب آدرس خونه‌ای که نعیمه توش زندگی میکرد و به خان داده بود و
قرار بود اونا خیلی زود برن سر وقت اون خونه، اما بعید بود نعیمه هنوز اونجا باشه. یا اگرم بود بعید میدونستم سهراب پیشش باشه. به هر حال محمود خیلی محتاط بود و قطعاً مادرشو به جای دیگه‌ای برده بود. برآمدگی اون وسیله از زیر لباسم مشخص بود. دستم روی اون برآمدگی گذاشتم و خدا کردم که محمود چشمش به اونجا نیفته. محمود که پشت فرمون نشست، وحشت نگاهی به اطراف انداختم. اما هیچ رد و اثری از کیومرث نبود. اصلا معلوم نبود کجاست و چرا پیداش نشده. تا الان باید رسیده بود. برای همین با صدای لرزونی گفتم: همدست لو رفته آقا محمود. شهناز الان تو زیر زمین عمارت داره تقاص نارویی که به کیومرث زده رو میده. تو هم خیلی زود گیر میافتی. خانجوری قصد جون تو کرده که شک نکن رحم و مروتی نداره. زنده از بینت میبره. با خنده شونه‌ای بالا انداخت و ماشین رو روشن کرد. به درک. فکر کردی حال روز اون زنی که واسم مهمه؟ نگران من نباش مهجبی. من خیلی خوب بلدم جوری مخفی بشم که خود خدا هم نتونه پیدام کنه. با تردید گفتم: حال شهناز واسط مهم نیست. حال دخترت چی؟ حال اونم واسط مهم نیست. به تندی به سمتم برگشت و نگاه بدی به هم انداخت. کدوم دختر؟ مشخص بود خودشم میدونه نرگس دخترشه. وگرنه چطور شهناز رو راضی کرده بود باهاش هم دست بشه. برای همین گفتم: جوری رفتار نکن که انگار خبر نداشتی نرگس دختر خودته. اصلا تا حالا دیدیش؟ هرچند دیده باشیم واسط فرقی نداره. من خوب میدونم تو مهر و عاطفه پدری نداری. یعنی تو کلاً مهر و عاطفه نداری که اگر داشتی منو مجبور به انداختن اون بچه نمی کردی. بچه نابینا تو رها نمی کردی و نمی افتادی دنبال کینه چند ساله. تو نابود شدی محمود. زندگی خودتو، شهناز و نعیمه و اون طفل معصوم و فدای کینه احمقانت کردی. حتی زندگی خواهر بیچاره‌تو. واقعاً چطور میخوای با عذاب وجدان این همه مرگ کنار بیای؟ با عذاب وجدان این همه زندگی که نابود کردی. اصلا تو چطور زندگی هنوز؟ چطور میتونی زندگی کنی وقتی اون همه گناه به گردنته؟ محمود فریادی زد و ضربه محکمی به دهنم کوبید. خفه شو مهجبین، وگرنه قید همه چیو میزنم و با همین ماشین از بینت میبرم. خفه شو. اما من خفه نشدم و به جاش جیغ زدم و گفتم: خفه نمیشم. بیا منم از بین ببر، خلاصم کن. لعنتیه بی همه چیز. چی از جون من و بچم میخوای؟ چرا دست از سر ما بر نمیداری؟ از این همه سال کینه و نفرت چی نصیبت شد جز مرگ و بدبختی؟ فکر کردی نعمت اگر زنده بود چی میشد؟ نعمت اگر زنده بود آرش میومد بگه تو پسرشی. آرش میومد پدر آدمی این تو باشه. اگر نعمت همون جوون مردی باشه که هم ازش تعریف میکنن، دستش تا ابد از گور بیرونه به خاطر داشتن بچه این تو دهنی بعد رو هم خوردم اما ساکت نشدم. نباید میذاشتم اون ماشین لعنتی به حرکت در بیاد. به هر بهایی که شده بود، حتی اگر بهاش جون خودم بود. برای همین با همون دستای بسته افتادم به جون محمود. اگر 10 تا میخوردم یکی هم میزدم. جیغ میزدم بلکه کیومرث همون اطراف باشه و ما رو زودتر پیدا کنه. محمود اما که حسابی عصبانی شده بود و خشم کل وجودشو گرفته بود، دست دورم حلقه کرد و فریاد زد: زنی که یه هر جایی، همینجا خلاصت میکنم. اول تو رو، بعدم بچه تو. همون کاری که پارسال میخواستم انجام بدم. واقعا داشت نفسم بند میومد. فشار دستش لحظه به لحظه بیشتر میشد. چشماش انگار داشت از حدقه بیرون میزد. با چنان نفرتی نگاه میکرد که شک نداشتم خلاصم میکنه. به سختی از زیر لباسم اون وسیله رو بیرون کشیدم. محمود که اصلا حواسش به من نبود. یاد حرفایی کیومرث افتادم. اون وسیله آماده بود. فقط باید دستم روش فشار میدادم. بهم گفته بود نباید دستام بلرزه. گفته بود نشونه بگیرم و بکشمش. سخت بود. گفتنش شاید راحت بود، اما انجام دادنش لااقل برای من عین جون دادن بود. اما محمود واقعا داشت منو از بین میبرد. نفسام به شماره افتاده بود و تقلا میکردم برای ورود ذره هوا به ریه‌هام. دیگه نتونستم طاقت بیارم و سرش رو روی شکمش گذاشتم. انگار متوجه شد که با بهت نگاهی به دستم انداخت و برای لحظه‌ای فشار دستش کم شد. از همون فرصت استفاده کردم و سری خودم رو عقب کشیدم. سرفه می‌کردم تا بلکه راه نفسم باز بشه. با این وجود اون وسیله رو سفت و محکم گرفته بودم. جوری که انگار اون وسیله سند آزادی من و بچه‌م بود. و بریده گفتم: تکون بخوری میزنم. به جون بچه‌هام میزنم. نیشخندی زد و دستش رو روی اون وسیله گذاشت. بزن مهجبی. نمیدونی با زدن چه لطف بزرگی در حقم میکنی. اما اینم بدون که اگه بزنی تا عمر داری دیگه بچه‌تو نمیبینی. دستم لرزید. کیومرث هر جا بود دیگه باید تا اون لحظه میرسید. اشک کل صورتمو خیس کرده بود و
نمیدونستم کار درست چیه که محمود فریاد زد: بزن مهجبین. 2 بار جونمو نجات دادی، اما من 2 بار قصد جون تو کردم. بزن خلاصم کن، وگرنه شک نکن که اگر نزنی من میزنم. حق کنان وسیله رو محکم گرفتم و چسبیدم به در ماشین. محمود با خنده مسخره‌ای گفت: من اگر بخوام همین الان میتونم این وسیله رو از دستت بکشم. تو اصلا مال کشیدن این وسیله نیستی. حرفش تموم نشده یه دفعه صدای سرد و جدی کیومرث به گوشم رسید. صدایی که انگار منو از قعر یک چاه سیاه نجات داد و امیدو به قلبم برگردون. عین یه روزنه نور در دل تاریکی. از پشت سر محمود بهش نزدیک شده بود و وسیله‌ش رو گذاشته بود روی گردنش. تکون نخور محمود، تکون نخور وگرنه تو مغزت خالیش میکنم بی‌شرف. انگار دنیا رو به هم دادن. انگار 100 سال طول کشیده بود تا کیومرث به دادم رسیده بود. بین گریه هام خندیدم و اون وسیله رو کشیدم عقب و سریع و فرز با قدرتی که نمیدونم از کجا پیدا کرده بودم در ماشین رو باز کردم و پریدم بیرون و به سمت کیومرث دویدم. کیومرث در سمت محمود رو باز کرد و گفت: پیاده شو عوضی. جفت دستاتو ببر بالا و پیاده شو. یالا لعنتی. یه حرف اضافه بزنی تقاصشو با جونت پس میدی. پس عین آدم آروم پیاده شو. حواست باشه این بیابون پر از آدمای منه. هر کدوم جایی مخفی شدن تا به وقتش به کمکم بیان. محمود اما سرخوش خندید. چیه کیومرث خان؟ میخوای بزنی؟ حق داری. من برادر تو از بین بردم. قصد از بین بردن خودتو داشتم. بایدم بزنی. اصلا نزنی مردونگی زیر سوال میره. کیومرث که وسیله توی دستش آماده کرد با گریه گفتم: کیومرث، سهراب، بچه‌م معلوم نیست کجاست. جای بچه‌مو نگفته. کیومرث یقه محمودو گرفت و کشیدش بیرون و با نفرت گفت: فکر کردی از بینت میبرم؟ کور خوندی. من بلایی سرت میارم که مرگ آرزوی روز و شبت بشه. اینو گفت و سر اون وسیله رو به سمت پای محمود گرفت و اولی رو زد. وحشت جیغی کشیدم. صدای جیغم اما گم شد تو صدای فریاد کشیدن محمود. بی اختیار زمین خورده بود و عین مار به خودش میپیچید. کیومرث با بیرحمی اما پا روی اون محل گذاشت و گفت: سهراب کجاست؟ محمود فریادی کشید و تو خودش جمع شد. کیومرث دوباره اون وسیله رو نشونه گرفت. این بار به سمت پای دیگش. دردش آدمو به جنون میرسونه محمود. بهت قول میدم این درد تو رو از پا در بیاره. محمود عین مار به خودش میپیچید و معلوم بود که داره از حال میره. کیومرث هم بدون اینکه نگاهی به من کنه گفت: وسیله‌تو بگیر سمتش مهجبین. دست از پا خطا کرد. بزن به اون یکی پاش. ترسیده باشه‌ای گفتم. کیومرث تنو به دور دستمو باز کرد و دور دستای محمود بست و با همون پای زخمیش از جا بلندش کرد و پرتش کرد روی صندلی عقب. محمود با ناله گفت: بلایی سر من بیاری باید منتظر جسم بیجون بچت باشی. وقتی گفت جسم بیجون بچت تن و بدنم لرزید. تصور این که بلایی سر بچم بیاد میتونست منو به مرز جنون برسونه. کیومرث سوار ماشین شد و از من خواست وسیله رو به سمت محمود بگیرم و حواسمو جمع کنم تا دست از پا خطا نکنه. محمودی که از درد به خودش میپیچید و دیگه نای حرف زدنم نداشت. کیومرث ماشینو به حرکت درآورد که به عمد گفتم: کیومرث هم میدونه نرگس دختر توئه. همه میدونن. دیگه هیچ راز مگویی نداری محمود. بچه‌مو عذاب بدی شک نکن تلافیشو سر بچه در میاریم. این بار عین دفعه‌های قبل نیست که سپرت بشم و مانع خشم کیومرث. این بار اگر جای بچه‌مو نگی خودم خلاصت میکنم. محمود اما اونقدر درد داشت که اصلا نمیفهمید من چی میگم. خیلی زود از اون بیابون دور شدیم. ترسیده رو به کیومرث گفتم: کجا میری؟ میریم امارت. حتما خان تا الان نعیمه رو پیدا کرده. تا قبل از روشنایی هوا تکلیف این 2 خائن مشخص میشه. و البته تکلیف اون شهناز بی اصل و نسب. محمود اونقدر از درد به خودش پیچید که کم کم از حال رفت. ترسیده گفتم: نمرده باشه. کیومرث نیم نگاهی به سمتش انداخت. این بی پدر 7 تا جون داره. نترس. فقط حواست بهش باشه. ممکنه همینم بازیش باشه. کیومرث با سرعتی عجیب به سمت ده میرفت. کل فکرم پی بچم بود. یعنی سهراب کجاست؟ اگه بچمون پیدا نشه چی؟ کیومرث سکوت کرد. مشخص بود جوابی برام نداره. جوری فرمونو تو مشتش گرفته بود که مشخص بود پر از خشمه. با گریه خیره شدم به محمود. باورم نمیشد که روزی به خاطر این مرد از چه چیزایی گذشته بودم. کمی که از اونجا دور شدیم خم شدم و نگاهی به پاش انداختم. مایه قرمز کل ماشینو کثیف کرده بود و خودشم رنگ به صورت نداشت. کیومرث رنگ به صورت نداره. اگه بمیره. کیومرث با حرص گفت: به درک، به جهنم. بذار سقط بشه.
نالیدم. پس سهراب چی؟ اگر جز محمود کسی جای بچه رو ندونه چی میشه؟ کیومرث مشتی به فرمون کوبید. بسه مهجبی، بسه. انقدر سوال نکن. بذار ببینم چی میشه. حواست باشه بلند نشه. باشه ای گفتم، ولی دل تو دلم نبود. تا رسیدم به ده انگار 1 سال طول کشید. وقتی رسیدیم خانه آدماش هیچ کدوم تو عمارت نبودن. فقط مراد و یکی دیگه از مردا بودن. شهناز و طلا خاتونم هنوز تو زیر زمین حبس بودن. کیومرث اشاره‌ای به مراد کرد و گفت تن لش محمودو کمک کن ببریم زیر زمین. طلا خاتونو هم بفرست اتاقش. یکی رو هم خبر کن بیاد این عوضی رو به هوش بیاره. باید ازش حرف بکشم. مراد وحشت زده چشمی گفت و جلو اومد. تن بیجون محمودو به سمت زیر زمین بردن. از زانوش هنوزمون مایه قرمز می اومد و من واقعا نگران بود که بلایی سرش بیاد و جای بچه‌مو بهم نگه. ساعت از 2:30 شب گذشته بود و عمارت تو سکوت فرو رفته بود. تو حیاط بودم وقتی مراد طلا خاتونو از زیر زمین بیرون آورد تا محمودو به جاش ببره داخل. موهاش پریشون بود و هنوز دست از حمایت برادرزادش بر نداشته بود. انگار نمیخواست باور کنه که شهناز چه ناروی بزرگی بهشون زده. با دیدن من که لب حوض نشسته بودم مکسی کرد و با صدای آرومی گفت سهراب پیدا نشد. بغضم شکست و زدم زیر گریه و همون لحظه صدایی تو سرم گفت نکنه بچم دیگه زنده نباشه. نکنه اونو از بین برده بود و اومده بود تا یه بلاییم سر من بیاره. و زیر لب گفتم نه. مراد طبیب آورده بود بالای سر محمود و من هنوز لب حوض منتظر خبری از سهراب نشسته بودم. اگه میدونستم سهراب تو کدوم شهره شده در تک تک خونه های اون شهر رو میزدم تا بچه‌مو پیدا کنم. اما حتی اسم شهری که برده بودش رو نمیدونستم. 1 ساعتی از برگشتنمون به عمارت گذشته بود که کیومرث نگران به سمتم اومد. دستی به شونم زد و مهجبی چرا هنوز اینجا نشستی؟ سرمو بالا گرفتم. داشتم دق میکردم از غصه و با بغض گفتم تا بچه‌مو بهم برنگردونی از اینجا تکون نمیخورم. نه آب میخورم نه غذا نه حتی پلک روی هم میذارم. بچه‌مو بیار کیومرث، وگرنه باید به زودی خاک سپاری منو برگزار کنی. کیومرث که غم از چشماش میبارید چونمو فشرد. قلب منم درد میکنه مهجبی. باور کن دعا میکنم خدا عمر منو بگیره ولی اون بچه سالم و سلامت برگرده تو بغلمون. خودت میدونی جون منو و جون سهراب. خیال نکنی دارم سهل انگاری میکنم. من به خاطر سهراب مادر خودمو انداختم تو زیر زمین. آب روش رو جلوی خدم و حشم بردم. محمود رو به حد مرگ زدم. میدونی اگر این خبر به گوش آژانا برسه چی میشه؟ یه نفر زبونش بلغزه و حرفی بزنه اون وقت پای منم گیر میشه و دیگه نمیتونم بگردم دنبال سهراب. حقیق کنان گفتم. هیچی نگفت. جاشونو لو نداد. کیومرث خسته کنارم نشست. نه، من این آدمو میشناسم. باهاش بزرگ شدم. محمود جون میده ولی دست از کینش بر نمیداره. فقط دعا کن. دعا کن حبیب بتونه خواهرش رو پیدا کنه یا خان نعیمه رو. شاید اونا بدونن سهراب کجاست. آهی از ته دل کشیدم و گفتم کیومرث من ناز کردم اگر بچه‌مون پیدا شد سرپرستی 2 تا خانواده‌ای که یتیم دارن و به عهده بگیریم. 1000 تا ناز کردم کیومرث. فقط برو بچه‌مو بیار چون اگه نیاریش دق میکنم. به خدا که دق میکنم. کیومرث با غصه از جا بلند شد و دوباره برگشت توی زیر زمین چون هیچ جای دیگه‌ای برای گشتن نداشت. مراد میگفت خانه آدماش رفتن دنبال آدرسی که حبیب از نعیمه داشته. گویا کل اون مدت نعیمه و محمود توی یکی از شهرهای نزدیک ما زندگی می‌کردن. یعنی محمود درست بیخ گوش ما بوده و کیومرث و خان تهران و شیراز و مرکز استان خودمون رو برای پیدا کردن شخم می‌زدن. خورشید داشت طلوع می‌کرد. صدای فریادای محمود کل عمارت رو گرفته بود. طبیب زخم پاشو بسته بود و کیومرث داشت هر بلایی میتونه سرش می آورد بلکه حرفی از جای سهراب بزنه و من شاید 100 بار تا جلوی در زیر زمین رفته بودم و برگشته بودم. دل تو دلم نبود. چند باری اوق زده بودم و زرداب بالا آورده بودم. همیرا و مهسا هیچ جور حریفم نشده بودن که برم بالا. اگر دست خودم بود به مراد میگفتم منو ببره به آدرسی که خان رفته، اما میترسیدم من برم و اونا برگردن. هوا روشن شده بود وقتی کیومرث با عصبانیت در زیر زمین رو باز کرد و جسم بیجون شهناز رو از پله ها آورد بالا. طلا خاتون ماتم زده روی تختی کنار حیاط نشسته بود و مجنون بار خیره شده بود به یه نقطه. انگار هنوز نتونسته بود این حقیقت تلخ و هولناک رو حس کنه که برادرزادش با کسی که جون پسرش رو گرفته بود هم دست بوده. کیومرث شهناز رو انداخت وسط عمارت و فریادش به آسمون رفت. فائزه کدوم گوری هستی؟ هراسون نگاش کردم. طلا خاتون حتی سرش رو بالا نگرفت
تا ببینه چی به سر عروس با اصالتش اومده. فائزه دوون دوون پایین اومد و من خیره شدم به صورت زنی که هیچ شباهتی به شهناز نداشت. یه جای سالم براش نمونده بود و صدای ناله شاید دل هر رگ‌گذر بیخبری رو آب میکرد. من اما حتی اگر این زن جلوم جون میداد بازم برام مهم نبود. وقتی فکر میکردم چه کارا کرده در حقم، دلم میخواست با دستای خودم خلاصش کنم. فائزه که وارد حیاط شد، کیومرث با صدای بلندی گفت: نرگس رو بردار بیار. این زن و دخترش دیگه جایی تو عمارت من ندارن. من بچه دشمن قسم خوردم و یه لحظه دیگه هم تو عمارتم نگه نمیدارم. شهناز با شنیدن این حرفا نالش اوج گرفت. قلبم تون تون میزد و احمقانه بود که بگم اون لحظه چقدر نگران نرگس بودم. طفل بیگناهی که داشت تقاص پدر و مادر بی همه چیزشو میداد. فائزه بهت زده گفت: اما آقا، نرگس بیچاره چه؟ حرفش با داد کیومرث نصفمون. خفه شو. گم شو، کاری که بهت گفتمو بکن. بعدم رو کرد به مراد: جفتشونو بنداز بیرون مراد. یالا، این زن و دخترشو میندازی تو طویله. به جون بچه‌هام قسم یه نفر از اهالی این عمارت به این زن و دخترش کمک کنه یا خبر بفرسته برای پدرش، اونو هم مجازات میکنم. بذار اونقدر تو طویله بمونن تا هر دو جون بدن. با وحشت به طلا خاتون نگاه کردم. شهناز ذره‌ای واسم اهمیت نداشت، اما نرگس بیچاره چه گناهی کرده بود؟ میدونستم کیومرث از روی خشم و عصبانیتی که این حرفا رو میزنه، وگرنه اینطور آدمی نبود. فائزه با وحشت بالا دوید و کمی بعد نرگسی که معلوم بود گیج خوابه رو از پله‌ها پایین آورد. دخترک با وجود این که نابینا بود اما خیلی قشنگ بود و خیلی زودتر از سالاش زبون باز کرده بود و با لحن بامزه‌ای کیومرث و بابا خان صدا میکرد. لبامو به هم فشردم تا اعتراضی به حکم کیومرث نکنم. با خودم گفتم تو به فکر بچه خودت باش. بچه شهناز به تو چه؟ اما صدایی تو سرم میگفت این بچه چه گناهی کرده؟ گناه پدر و مادرش به این بچه چه؟ طلا خاتون اما انگار تازه به حول و بلا افتاده بود که گفت: کیومرث، با نرگس چیکار داری؟ این دختر. حرف طلا خاتون عین فائزه با صدای فریاد کیومرث نصفمون. این دختر محموده. دختر کسی که جون پسر تو گرفت. طلا خاتون به آنی رنگ شد عین گچ دیوار. نرسیده به کیومرث سر جاش میخوب شد و با وحشت خیره شد به جسم بیجون شهناز و در کسری از ثانیه زانوهاش سوز شد و محکم زمین خورد. بلند شو طلا خاتون. بلند شو، کلاه بی غیرتی بذار سر پسرت. تو میدونستی، شک کرده بودی، ولی سر لج با محجبین تهمتشو به اون میزدی. مگه میشه طلا خاتون با اون همه هوش و ذکاوت نفهم نوزادی که این زن ادعا میکرد 7 ماه به دنیا اومده یه نوزاد 9 ماه هست؟ اونم طلا خاتونی که به قول خودش مو رو از ماست میکشید. اونم وقتی بین قابله ها چو افتاده بود که شهناز طفل 9 ماهش رو جای بچه 7 ماهه به پسر خان غالب کرده. طلا خاتون سکوت کرده بود. انگار دیگه حرفی برای گفتن نداشت. اصلا از کی باید دفاع میکرد؟ از شهنازی که هیچ تلاشی برای تبرئه کردن خودش نکرده بود؟ با فریاد بعدی کیومرث، فائزه و مراد اول جسم نیمه جون شهناز رو به سمت طویله بردن و بعد نرگس و دخترک بیچاره بد اقبال. کاش لااقل بینایی داشت. دلم عمیقا براش میسوخت، مخصوصا وقتی دستاشو دراز کرده بود و گریه میکرد. حس میکردم حتی کیومرث هم دلش برای اون طفل بیگناه سوخته، چون چشماشو بسته بود تا صدای بابا خان گفتنای نرگس سستش نکنه. صدای نرگس که قطع شد، کیومرث با تلخی گفت: ببین با زندگیم چی کار کردی طلا خاتون. قلبم داره از سنگینی این نارویی که خوردم از جا در میاد. از فکر این که زنم، ناموسم، این همه سال به من دروغ گفته. بچه‌ای دشمنم و به ریش من بسته. عذاب وجدان کور بودن این بچه رو به دوشم انداخته. ببین منو. ببین تو چه برزخی منو انداختی. حالا بگو من چی کار کنم طلا خاتون؟ با این دختر دایی عوضی بی همه چیزم چی کار کنم؟ طلا خاتون هخه کنان گفت: من نمیدونستم. به روح سهراب قسم من خبر نداشتم. من فقط میخواستم تو یه زن شایسته و اصیل داشته باشی. زنی که بتونی تو هر جمعی باهاش ظاهر بشی. کیومرث سری به نشونه افسوس تکون داد. لابد اون زن شایسته برادرزاده خائن توه. یه تار موی گندیده محجبینو با 100 تا امثال شهناز عوض نمی‌کنم. از اولم عوض نمی‌کردم. منتها تو اونقدر گفتی و تو گوشم خوندی که خامم کردی. حالا هم جواب برادر تو خودت بده، چون من از جون این زنی که یه هر جایی نمیگذرم طلا خاتون. گریه طلا خاتون شدت گرفت. حتما به زور بوده کیومرث. تو که محمودو میشناسی. اون نمک به حروم برای نابود کردن تو خواسته زن تو بی‌سیرت کنه. صدای فریاد کیومرث درسه به چونم انداخت. جوری فریاد میزد که حس میکردم هر آن گلوش پاره بشه. به زور نبوده طلا خاتون. به زور نبوده.
حتی یه بار و دوبارم نبوده. تو که باید بهتر بدونی. تو که باید خبر داشته باشی که شهناز از روز اول عاشق محمود بود. شهناز میگفت خودت یه بار حین نامه نوشتن واسه محمود مچشو گرفتی. نصیحتش کردی. بهش گفتی این مرد به دردش نمیخوره. بعدم تو گوشش خوندی که بیاد آوار زندگی من بشه. تو زندگی منو نابود کردی. تو باعث شدی من تو این سن مرگمو از خدا بخوام. صدای داد و بیدادش قطع نشده بود که صدای موتور ماشینی به گوشم رسید. سراسیمه به سمت در ورودی دویدم. طوری که چند باری تو مسیر پاهم تو هم پیچ خورد و نزدیک بود بیفتم. نرسیده به در عمارت 3 ماشین رو دیدم که جلوی در از حرکت ایستادن. اول یکی از گماشته‌های خان پیاده شد و بازوی زنی رو گرفت و انداختش تو حیاط. نعیم خاتون بود. پیر و شکسته و داغون، با صورتی غرق از اون مایه قرمز. بعد در جلوی همون ماشین باز شد و باقرخان همراه پسر بچه‌ای از ماشین پیاده شد. میشناختمش. لباسشو خودم تنش کرده بودم. موهاشو خودم برای آخرین بار شونه زده بودم. جیغ بلندی کشیدم و سهرابمو صدا زدم. و دیگه نفهمیدم کجا. با تمام سرعت به سمت خان پرواز کردم. گریه و خندم معلوم نبود. انگار در بهشت درون باز شده بود وقتی سهرابو محکم بغل گرفتم و با صدای بلندی فریاد زدم خدایا شکرت، شکرت. پسرم. پاره تنم به آغوشم برگشته و اون لحظه حتی اگر میمردمم دیگه هیچ گله‌ای نداشت. بوسه میزدم به سر و صورتش و بلند بلند میخندیدم. محال بود دیگه حتی برای لحظه‌ای از خودم دورش کنم. همونطور که قبل از اون ماجرا هیچ وقت اون کارو نکرده بودم. خان با لبخندی که نمیتونست مخفیش کنه گفت ببرش بالا عروس. همیرا برای نوام غذا بیار. یه دستی هم به سر و لباسش بکشید. این بچه خسته است. اینقدر اذیتش نکنید. محکم بغلش گرفتم. کیومرث هم دستش رو گرفته بود و مدام میبوسید. با شوق از پله ها بالا رفتم. دیگه نه حال شهناز و محمود و نعیمه واسم مهم بود، نه عاقبت نرگس. اون لحظه فقط میخواستم بچم پیشم باشه و تا جون دارم ببوسمش. وارد اتاق که شدیم کل تنش رو نگاه کردم و گفتم خوابت نمیاد عزیزم؟ جایی درد نمیکنه؟ اذیتت نکردن؟ نوچی کرد و همونطور که داشت و قلوها رو تماشا میکرد گفت نعیمه خیلی دوستم داشت. همش به هم خوراکی میداد. کیومرث اشاره‌ای به هم کرد و آهسته گفت چیزی در مورد این چند روز ازش نپرس. بذار بچه بخوابه. باورم نمیشد از اون جهنم خلاص شدیم. انگار 1 سال طول کشیده بود تا بچم برگشته بود تو بغلم. وقتی مهسا میگفت فقط 2 روز گذشته باورم نمیشد. من ثانیه به ثانیه اون 2 روز رو زجر کشیده بودم و حالا به آرامش عمیقی رسیده بودم. بچم تو بغلم بود. محمود و نعیمه گیر افتاده بودن و شهناز رسوا شده بود و طلا خاتون زبونش کوتاه شده بود. چی میخواستم بهتر از این؟ عروسی مهسا خواهرم به هم خورده بود و کیومرث و خانه آدماشون در حال بازجویی از محمود و نعیمه بودن. شهناز و نرگس هم تو طویل زندونی بودن و طلا خاتونم خودشو تو اتاقش حبس کرده بود و فضای عمارت حسابی سنگین شده بود. مدام صدای گریه و جیغ و ناله نعیمه یا فریادای محمود می اومد و من هیچ دلم نمیخواست بچه‌هام تو اون عمارت بمونن. همون روز سر نهار وقتی داشتم لقمه دهن سهراب میذاشتم رو به کیومرث گفتم اگه اجازه بدی ما میخوایم برگردیم خونه. با زدن این حرفم خان رو ترش کرد. خونه؟ کدوم خونه؟ خونه شما اینجاست. کجا میخوای بری عروس؟ معذب گفتم اینجا راحت نیستم خان. صدای ناله و گریه و فریاد کل عمارت رو گرفته. بهتره بعد از این ماجراها سهراب تو خونه خودمون باشه. یکم از شلوغی یا هیاهو به دور باشه براش بهتره. خان بیمیل سری تکون داد و رو به کیومرث گفت چی فهمیدی از حرفای شهناز و محمود؟ کیومرث بشقابشو پس زد و تکیه داد به دیوار پشت سرش. لب غذا نزده بود و مدام هرس و جوش میخورد. در اصل میخواستم برگردم خونه و نذارم کیومرث تو این ماجرا زیاد دخالت کنه. چون حالش حسابی به هم ریخته بود و مدام قلبشو تو مشتش میگرفت. نگرانش بودم. حالا که همه چیز تموم شده بود نمیخواستم زبونم لال بلایی سر اون بیاد. کیومرث با صدای خفه‌ای گفت ما تو آستین پرورش میدادیم آقا جون. شهناز از روز اولی که پا تو این عمارت گذاشته بوده با محمود در ارتباط بوده. یادتونه مهجبینو از اون خونه باغ دزدیدن؟ آمار اون خونه رو شهناز به محمود داده بود. حرفای ما رو شنیده بود و سند اون خونه باغو از بین وسایل من پیدا کرده بود و آمار ما رو به محمود داده بود. محمود بهش قول داده بود که مهجبینو از سر راهش برداره. اما این وسط زیر گوشش حرفای عاشقونه میزده. شهنازی که 1000 بار از اصالتش گفته بودید با میل خودش به دیدار محمود میرفت. حتی زمانی که مهجبین فرار کرده بود و من شهنازو فرستاده بودم شیراز
بارها و بارها با هم دیدار داشتن. زن شوهردار بوده آقا جون. میفهمید؟ همزمان بچه اون حرام لقمه رو به شکم داشته و محرم منم بوده. من دارم خفه میشم آقا جون. از فکر کردم به کارای شهناز دارم خفه میشم. اونم با کی؟ با دشمن قسم خورده ما. به نظر شما من با همچین زنی چه کنم؟ انتظار که نداری دستشو بگیرم و ببرم تحویل پدرش بدم. دست مریضات بهش بگم و دست بزنم براش بابت این رسوایی. شهناز وقتی فهمیده بود آبستنه، به جای اینکه بچه رو بندازه، از مستی من سوء استفاده کرده بود و اومده بود تو اتاقم و خودشو جای محجبین جا زده بود. اما حتی همون شبم من بهش دست نزده بودم. خان در سکوت سرشو پایین انداخته بود. حرفای کیومرث که تموم شد، خان با صدایی که انگار از ته حلقش به زور خارج میشد گفت: توف سر بالاست کیومرث. هر کاری بکنی تهش دودش تو چشم خودمون میره. بخوای یا نخوای باید قبول کنی. شهناز از اون ریشه خودمونه. رسوایی اون رسوایی ایل و تبار خودمونه. این زن اگر غریبه بود موهاشو به دم اسب میبستم و تو کل این ده میچرخوندمش تا عبرتی بشه برای دیگرون. اما نمیشه کیومرث. شهناز هر غلطی کرده ما باید سرپوش بذاریم روش. مگه نمیگی بهش دست نزدی؟ خیلی خوب. خیال کن محرمیتی نبوده. خبر میفرستم آقاش بیاد پیش. ماجرا رو براش میگم. دیگه خودشون میدونن و دختر خطاکارشون. خودش و بچه‌شم برن به درک. کیومرث اما نمیتونست به این راحتی قبول کنه که البته حقم داشت و مدام میگفت این زن این همه سال من دروغ گفته. با دشمن قسم خورده ما ریخته رو هم. شریک کسی شده که جون برادرمو گرفته. حالا من بذارم بره؟ به هر سختی بود اون شب وسایلمون رو جمع کردیم و برگشتیم خونه. کیومرث اونقدر حالش بد بود که مجبورش کردم اون شبو بمونه خونه و برنگرده امارت. بچه‌ها رو سپردم به مهسا و همیرا و خودم رفتم پیش کیومرث. نشستم کنارش و همونطور که شونه‌هاشو ماساژ میدادم سعی کردم بحثو به مراسم مجدد مهسا بکشونم تا بلکه فکرش از شهناز و کاراش پرت بشه. کیومرث اما حسابی فکرش درگیر بود و بدون اینکه جواب سوالمو بده گفت: به نظر تو هم باید شهنازو ول کنم بره؟ مکسی کردم و گفتم: خودت میدونی من دل خوشی از شهناز ندارم. اما کیومرث بشین فکر کن ببین چرا کار ما به اینجا کشیده شد. صدقه سر یه عشق اشتباه و پافشاری عمت ببین چه زندگیایی که نابود نشده. چند روز پیش داشتم فکر میکردم اگر عمت عاشق نعمت نمیشد الان چقدر زندگی همه ما فرق داشت. اون وقتا شاید حتی کسی به اسم محمودو نمیشناختی. کینه و نفرت زندگی هممونو خراب کرده. تو پاره کن این زنجیر نفرت و انتقامو، چون یکی یه جا باید این ماجرا رو تموم کنه. شهنازو تحویل خانواده‌اش بده. محمود و نعیمه رو هم تحویل آژان. برادر تو از بین برده، بچه‌مونو دزدیده، بذار قانون به حسابش برسه. کیومرث رو ترش کرد. شاید بتونم شهنازو تحویل خانواده‌اش بدم. اما محمودو نه. محاله. اون بی پدر بی همه چیزو خودم باید به سزای کارش برسونم. حرف زدم با کیومرث انگار بیفایده بود. ابداً نمیخواست از محمود و نعیمه بگذره و منم نمیخواستم بیشتر از این دخالت کنم. یعنی نمیتونستم، چون حرف گوش کیومرث نمیرفت. یادم دمدمای صبح بود که با صدای مشت‌های پی در پی که به در میخورد چشم باز کردم. کیومرث سراسیمه از جا بلند شد و گفت: معلوم نیست باز چه خبره. سری لباسی تنم کردم و پشت سر کیومرث به سمت در حیاط رفتم. مرد جوونی از آدمای خان دم در بود. به محض دیدن کیومرث وحشت زده گفت: باید بیاید امارت کیومرث خان. هر چه زودتر بهتر. کیومرث هر زده گفت: چی شده دم صبحی؟ مگه سر آوردی؟ مرد اما انگار که لکنت گرفته بود، رنگ برو نداشت و مشخص بود حسابی وحشت کرده از چیزی. کیومرث که به سمت امارت رفت منم معطل نکردم. بچه‌ها رو به خواهرم سپردم و پشت سرش دویدم. وارد امارت که شدیم مراد به سمت ما دوید. با دیدنمون مکسی کرد و گفت: کیومرث خان، شهناز خانم. و سرشو انداخت پایین و با صدای آرومی گفت: به رحمت خدا رفتن. و شاهزاده نگاش کردم که کیومرث گفت: چی میگی مراد؟ یعنی چی؟ مراد همونطور که سرش پایین بود ادامه داد: طلا خاتون. چطور بگم؟ بهتره همه چیزو از زبون پدرتون بشنوید. رفتن تو طویله. کیومرث با خشم مرادو کنار زد و به سمت طویله دوید. وقتی اون مسیر رو میرفتم به یاد روزی که جسم بیجون فردوس رو تو طویله پیدا کردیم افتادم. وارد طویله که شدیم با دیدن جسم بیجون شهناز روی زمین و اون چیزی که از سقف آویزون بود جیغ خفه‌ای کشیدم. درست همون جایی که فردوس بیچاره رو از بین برده بودن. دقیقاً به همون شکل. دیگه حتی نمیتونستم قدم از قدم بردارم. همونجا ایستادم و بهت زده به طلا خاتونی نگاه کردم
که مات و مبهوت بالای سر جسم بیجون شهناز نشسته بود و خیره نگاش میکرد. نرگس هم با گریه گوشه‌ای تو خودش جمع شده بود. شاید اون لحظه تنها زمانی بود که خدا رو شکر میکردم که این بچه چشم نداره تا عاقبت مادرش رو ببینه. کیومرث با وحشت نالید: چی شده خان؟ چه اتفاقی افتاده؟ شهناز چطور؟ باقر خان با حالی خراب نگاهی به طلا خاتون انداخت که انگار مجنون شده بود. موهاش پریشون دور صورتش ریخته بود و دستاشو زده بود زیر چونش و داشت به جسم بیجون شهناز نگاه میکرد. جسم بیجونی که درست در شرایطی بود که فردوس بیچاره قرار گرفته بود. راستش هیچ حسی نداشتم. یعنی بابت مرگ شهناز هیچ حسی نداشتم. وگرنه دیدن جسم بیجون یه نفر تونسته بود منو به وحشت بندازه. طلا خاتون خیلی خونسرد و عادی سرشو بالا گرفت و با صدای آهسته‌ای گفت: بیا کیومرث، بیا مادر، بیا جلو. کیومرث قدمی به جلو برداشت. منم کمی جلوتر رفتم. صدای حقیق ریز نرگس قلبمو به درد آورده بود. هیچ کسی هم به اون طفل معصوم که گوشه‌ای روی اون تله کاه نشسته بود توجهی نداشت. طلا خاتون مجنون وار گفت اگر این دختره رو خلاص کنیم بعدش خلاص شدن از دست مهجبین راحت میشه. میدونی چیه؟ یه هفته تموم داشت سر این ماجرا با هم بحث میکرد. من گفتم این دختر بیچاره سنی نداره. اصلا میتونیم بیرونش کنیم. میگم انگشتر جواهر منو دزدیده. ولی گفت نه. گفت مهجبین طرفش رو میگیره و برش میگردونه. بعد اول صبح دختر بیچاره رو به بهونه‌ای فرستاد سمت طویله. همونجا اول چیزی به خوردش داد. بعدم من بهش کمک کردم تا آویزونش کنیم. میخواستیم به همه بگیم خودشو خلاص کرده. اشکال صورتمو خیس کرده بود. با یادآوری فردوس بیچاره و جوونی از دست رفتش و عاقبت تلخش حس می‌کردم قلبم داره از جا در میاد. طلا خاتون از جا بلند شد و ادامه داد: خودم چیز خورش کرده بودم. اول گفت بریزیم تو غذای مهجبین، اما من نذاشتم. ترسیدم. گفتم این دختر طوریش بشه کیومرث میره دیگه پشت سرش هم نگاه نمیکنه. بعد گفت پس کاری کنیم که از چشم کیومرث بیفته. میگفت تا فردوس زنده باشه نمیتونی. دختره رو اون از بین برد. منم اومدم اون موادو به خوردش دادم و با صدا شروع کرد به خندیدن. انگار واقعا زده بود به سرش و دیوونه شده بود. خودش با دستای خودشون مادر رو خورد کیومرث. باورت میشه؟ اصلا از خداش بود یکی بیاد خلاصش کنه. تا دید من یه لیوان شربت از دستم گرفت. گفت میدونم چی توش ریختی عمه. راست میگفت. ریخته بودم. میخواستم این بار سنگینو از روی شونه‌هات بردارم. به سختی جلو رفتم. دیگه طاقت موندن تو اون طویله رو نداشتم. خم شدم و نرگسو از روی زمین برداشتم تا ببرمش بیرون. بچه اونقدر گریه کرده بود که دیگه نفسش بالا نمی اومد. اما هنوز 2 قدم دور نشده بودم که طلا خاتون فریاد زد: کجا میبریش؟ این حرومی رو کجا میبری؟ و خواست به سمتم حمله کنه که کیومرث حد راهش شد و من ترسیده ازش فاصله گرفتم. ولی طلا خاتون همچنان فریاد میزد: بیارش. هنوز از اون ماده‌ای که به مادرش دادم هست. بیارش تا خلاصش کنم. با وحشت نرگسو محکم به خودم چسبوندم. دختر بیچاره معلوم نبود چه بلایی سرش می اومد. خانه کیومرث به سختی جلوی طلا خاتون رو گرفته بودن. سری نرگسو بردم تو حیاط و تحویل فائزه دادم و گفتم از اینجا ببرش خونه ما پیش بچه‌ها. فعلا همونجا بمونه. فائزه چشمی گفت و سری نرگسو برداشت و رفت. قلب من اما تون تون میزد و تمام جونم میلرزید. صدای داد و فریاد طلا خاتون کل عمارت رو گرفته بود و هیچ کسی حریفش نمیشد تا ساکتش کنه. داد میزد و اقرار میکرد که خودش شهنازو از بین برده. میگفت خودم چیز خورش کردم. میگفت سزای آدم خائن همینه. حتی اگر اون آدم نزدیکترین آدم باشه بهت. ماجرایی که مراد و خان تلاش کرده بودن جایی درس نشه دهن به دهن میچرخید و یک کلاغ چل کلاغ میشد. جوری که از زبون یکی از خدمه چیزایی شنیده بودم که اصلا هیچ کدوم صحت نداشت. خانم کیومرث به سختی طلا خاتون رو به اتاقش برده بودن. طبیب رفته بود بالای سرش تا دارویی بهش بده و کمی آرومش کنه. جسم بیجون شهناز پیچیده توی پارچه سفید توی یکی از اتاقا بود و خان برای خانواده‌اش خبر فرستاده بود تا بیان. باورم نمیشد که طلا خاتون با دستای خودش برادرزادش رو از بین برده باشه. برادرزاده‌ای که نور چشمیش بود، که به خاطرش حاضر بود هر کاری بکنه. کیومرث هم حالش بد بود و خان به شدت به هم ریخته بود و من انگار وسط یک کابوس گیر افتاده باشم. اصلا نمیدونستم آخر و عاقبت این ماجرا قراره به کجا کشیده بشه. یادم طرفای ظهر بود وقتی خانواده شهناز از راه رسیدن.
طبیب طلا خاتون آرام بخش داده بود و به سختی خوابونده بوده. خان هم دستور داده بود کل اتاقش رو بگردن و اگر هر چیز مشکوکی پیدا کردن نابودش کنن. میترسید این بار طلا خاتون قصد جون خودش رو بکنه. منم سری به بچه‌ها زده بودم و بعد از کلی سفارش برگشته بودم امارت. دلنگرون کیومرثی بودم که حس می‌کردم هیچ حال خوبی نداره. ماجرای رابطه بین محمود و شهناز کم بود، مجنون شدن مادرش هم اضافه شده بود. توی ایوون طبقه بالا کنار کیومرث ایستاده بودم که ماشینی درست وسط حیاط نگه داشت. کیومرث محکم دستمو گرفت و زمزمه کرد: اومدن. در ماشین باز شد و پدر و مادر و برادر شهناز سراسیمه بیرون اومدن. مراد جلو دوید و نمیدونم چی بهشون گفت که صدای جیغ مادر شهناز به گوش رسید. نگران و مستعسل گفتم: حالا چی میشه؟ قرار حقیقتو بفهمن کیومرث به سمتم برگشت. نه محجبی، نه. میدونم دل خوشی از مادرم نداری، اما عاجزانه ازت خواهش میکنم این ماجرا عین یه راز بین خودمون باقی بمونه. حیرت زده گفتم: من حرفی نمیزنم، اما کل امارت صدای مادرتو شنیدن. با اون حال خرابی که اون داشت شاید حتی خودش حقیقتو بگه. کیومرث کلافه چنگی به موهاش زد و بی جواب از پله ها پایین رفت. صدای جیغ و فریاد حتی لحظه‌ای قطع نمیشد. انگار خانواده شهناز رو برده بودن بالای سر دخترشون. مادرش جیغ میکشید و همه رو نفرین میکرد. طلا خاتونو، کیومرث و خان و حتی منو. من که جرئت نداشتم پایین برم، اما دلنگران کیومرث بودم و از بالا داشتم به حیاط نگاه میکردم که یه دفعه برادر شهناز حمله ور شد سمت کیومرث و توی چشم هم زدن، با هم گلاویز شدن. دست باشه پایین دویدم. البته که قبل از رسیدن من آدمای خان کیومرث رو عقب کشیدن و 2 نفر محکم برادر شهناز رو مهار کردن تا نتونه حتی قدمی جلو بیاد. باقر خان خودش رو به حیاط رسوند و با عصبانیت گفت: حرمت نگهدار جوون، کاری نکن زبون باز کنم و جلوی غریبه و خودی همه چیزو بگم. یالا برو تو شاه نشین، عین آدم بشین تا بیایم حرف بزنیم. نگران به سمت کیومرث رفتم. یقه لباسش پاره شده بود و رد محو کبودی روی گونه‌اش بود. بازوشو گرفتم و مجبورش کردم آبی به سر و صورتش بزنه. خان به زور برادر شهنازو برده بود داخل و کیومرث از شدت عصبانیت رگ گردنش بیرون زده بود و صورتش حسابی برافروخته شده بود. مردک بی غیرت. خواهرش زیر گوشش با دشمن قسم خورده ما رفت و آمد می‌کرده، حالیش نبوده. حالا اومده واسه من دم از غیرت و مردونگی میزنه. به سختی آرومش کردم، چون به هر حال اونا هم جوون از دست داده بودن و معلوم بود که داغدار و عصبانی بودن. تازه هنوز نمیدونستن که شهناز توسط عمش از بین رفته. خیال میکردن خودش رو از بین برده. مادرش گریه میکرد و میگفت تقصیر شماست. میگفت بچه من با داشتن یه دختر نابینا نیاز به توجه بیشتر شوهرش داشته، اما شوهرش سرگرم زن اولش بوده. مدامم سراغ طلا خاتونو میگرفت و میگفت چرا نمیاد جواب منو بده. میگفت من بچه‌مو بهش نسپردم که جسم بیجونش رو تحویلم بده. خانما همه رو به سمت شاهنشین هدایت کرد. منم موندم کنار کیومرث توی حیاط. حدوداً نیم ساعت بعد وقتی برادر شهناز از شاهنشین بیرون زد، انگار روحی به تن نداشت. انگار یه مرده متعب پاهاشو روی زمین میکشید و اصلا تو حال خودش نبود. کیومرث با دیدنش خواست از جا بلند بشه که بازوشو گرفتم و آهسته گفتم: نرو جونم، مگه حالشو نمیبینی؟ بذار تنها باشه. آهی از ته دل کشید و با حالی خراب گفت: همه چیز از کنترل من خارج شده محجبی. یه روزی خیال میکردم اگه بتونم محمودو گیر بیارم تمام مشکلاتم حل میشه. خیال میکردم محمود که اسیرم بشه دیگه هیچ دردسری نداریم. اما وضع الانو ببین، دیگه بود و نبود محمود اهمیتی نداره. خانواده ما از درون نابود شده. مادرم انگار مشاعرش رو از دست داده. لب دندون گرفتم تا حرفی نزنم. طلا خاتون هر بلایی سرش اومده بود صدق سر کارای خودش بود. وقتی فردوس بیگناه و اونجوری از بین بود باید به روزی که قرار بود تاوان بده فکر میکرد، یا حتی زمانی که نقشه کشیدن و منو از ده بیرون کردن. به سختی کیومرث و کمی آروم. آخ که توی اون لحظات چقدر دلم میخواست برگردم خونه و تا ابد پا تو اون عمارت نفرین شده نذارم. اما کیومرث نمیتونست پدر و مادرشو با اون حال رها کنه و بیاد. میتو برده بودن قصال خونه و عمارت جای سوزن انداختن نداشت. من اما با اینکه دلنگران کیومرث بودم موندنم تو عمارت رو صلاح ندونستم. وقتی رفتم خونه فائزه رو دیدم که نرگس و بغل گرفته و تو حیاط میچرخونه تا خوابش ببره. تا منو دید و ناراحتی گفت: خوش اومدید خانم جان، این بچه تلف شد بس که گریه کرد، اصلا تو بغلم نمیمونه، مدام بهونه مادرش رو میگیره، چی کارش کنم خانم؟
چی به سر شهناز خانم اومده؟ چرا این کارو با خودشون کردن؟ با غصه نگاهی به دخترک انداختم. طفل معصوم کبود شده بود از گریه و اصلا معلوم نبود سرنوشتش قراره چی بشه. کلافه گفتم تو مگه شبانه روز تو اتاق کنار این بچه و مادرش نبودی؟ مگه همیشه دست تو نبوده؟ پس چرا نمیتونی آرومش کنی؟ فائزه مستعسل گفت خانم جان، این بچه مادرش رو میخواد. انگار فهمیده چی به سرش اومده. از فائزه خواستم نرگس رو بخوابونه و اگر نتونست اونو ببره امارت. به هر حال مادر شهناز شاید میتونست نوش رو آروم کنه. وارد نشیمن که شدم مهسا هر زده از جا بلند شد. چی شده آبجی؟ زینب یه سر اومد اینجا و زود رفت. تو امارت اربابی چه خبره؟ خسته کنارش نشستم و همه چی رو واسش گفتم. مهسا کم مونده بود از شدت تعجب شاخ در بگیره. خدا به داد برسه. باورم نمیشه. یعنی طلا خاتون واقعا همچین کاری کرده؟ سری به نشونه ی افسوس تکون دادم و گفتم چی بگم مهسا؟ اوضاع بدجور به هم ریخته. تو امارت قیامت برپاست. قیامت. اون روز شهنازو میون جمعیت انبوهی که اومده بودن به خاک سپردن و البته که کسی نمیدونست شهناز چطور جونش رو از دست داده. خان تو گوش همه خونده بود که عروسش بر اثر مریضی لاعلاجی خانواده‌اش هم انگار همه چیزو فهمیده بودن. همه چیز به جز حقیقت نحوه مردن شهنازو. اونا فکر می‌کردن شهناز خودش رو از بین برده. از غصه خطاهاش که لو رفته بود و زندگی برباد رفتش. نبوده طلا خاتون و حال بدش رو هم به خطاهای شهناز ربط داده بودن و خانواده شهناز فکر می‌کردن طلا خاتون بابت حمایتش از شهناز و رکب خوردن شرمنده کیومرث سخن شده و خودش رو تو اتاق حبس کرده. بعد از فوت شهناز و تموم شدن مراسم هفتم کم کم امارت خلوت و خلوت‌تر شد. این وسط اما تکلیف نرگس مشخص نبود. هیچ کسی چشم دیدن اون بچه بیگناهو نداشت. فقط فائزه بود که به اجبار و صدقه سر مزدی که می‌گرفت و به خاطر حساسیت و تاکید من حواسش به نرگس بود. کیومرث که حتی تحمل شنیدن اسم نرگس رو نداشت. تکلیف طلا خاتونم که مشخص بود. خانم که بیزار بود از دختری که عقیده داشت باید عین محمود تقاص پس بده. یادم روز هفتم مراسم شهناز بود و من برای بستن دهن مردم رفته بودم تو مراسم. هرچند همون مراسمات رو هم برای حفظ آبرو گرفته بودن. وگرنه خان حتی دلش نمیخواست اونو به خاک بسپره. میگفت سزای اون زن فقط خاکستر شدن بود. اون روز اونقدر نرگس گریه کرده بود و بهونه گرفته بود که اشک همه رو در آورده بود. وارد شاهنشین که شدم چشمم به مادر شهناز افتاد. پریشون حال گوشه‌ای نشسته بود و با غصه خیره بود به یه نقطه. میدونستم میخوام فردا برگردن شهر و باقی مراسم‌ها رو اونجا بگیرن. اینم میدونستم وقتی مراسم‌ها تموم شد ممکنه نرگس دیگه جایی تو اون امارت نداشته باشه. برای همین رفتم و نزدیک مادر شهناز نشستم و کمی که دورش خلوت شد آهسته گفتم غم آخرتون باشه. تو این چند روز نرگس رو دیدید؟ نگاه تندی به هم انداخت. من اما قصد کوتاه اومدن نداشتم. غلطشو دختر اون کرده بود و حق نرگس نبود که بیگناه تاوان پس بده. لبامو به هم فشردم و با آرومی گفتم خودتون خوب میدونید که نرگس نوه شماست. نه نوه خان. تا امروزم به خاطر مراسمات بوده که کسی کاری به کار اون طفل معصوم نداشته. مراسمی هم اگر گرفتن فقط برای حفظ آبرو بوده. وگرنه خودتون خوب میدونید گناه دخترتون چقدر بزرگ بوده. شما که برید این مراسما که تموم بشه معلوم نیست چی به سر این طفل معصوم میاد. اینا قصد جون محمودو دارن. اون وقت فکر کردید به بچه‌ش رحم میکنن؟ مادر شهناز با غیظ گفت به من چه؟ هر غلطی میخوام بکنن. بچه خودم واسم چی کار کرده که حالا نوام بخواد برام کاری کنه؟ دست یه بچه کورو بگیرم ببرم کجا با خودم؟ نفس عمیقی کشیدم و به اجبار به دروغ گفتم شاید شما چون ازش دور بودید کامل در جریان نباشید. اما شهناز جونش بود و این بچه. میخواید روح دخترتون تا ابد در عذاب باشه بابت سرنوشت بچه‌اش؟ نرگس دختر کیومرث نیست. دختر شهناز که بوده. چطور وجدانتون قبول میکنه این بچه با نقصی که داره اینجا بمونه؟ فکر کردید اهل این امارت بهش رحم میکنن؟ همون زمانی که مادرش زنده بود و پی به گناهش برده بودنم چشم دیدن این بچه رو نداشتن. چه رسد حالا که به تندی گفت چطوره که تو حالا خیرخواه دختر شهناز شدی؟ کلافه از این رفتاراشو این که نمیخواست حرفامو بشنوه گفتم نرگس این وسط هیچ گناهی نداشته و نداره. منم خیرخواه دختر شهناز نیستم. فقط دلم به حال طفل بیگناهی سوخته که باید تاوان خطای پدر و مادرش رو بده. حالا انتخاب با خودتونه. میتونید این بچه رو اینجا ول کنید و برید و سری بعد برای خاک سپاری اون بیاید. میتونیدم با خودتون ببرید شهر رو بزرگش کنید. خواستم از جا بلند شم که دستمو گرفت و گفت
طلا خاتون 7 روز من اینجام، اما از اتاقش بیرون نیومده. من یه چیزایی شنیدم. میخوام تو راست و دروغشو به هم بگی. رو گفتم دنبال حقیقت نباش خانم، چون حقیقت تلختر از چیزیه که میدونی و فکر میکنی. دست نوتو بگیر و برای همیشه از این عمارت ببرش. بخوای پرسجوی بیشتری هم کنی، درد سر خودت بیشتر میشه. اینو گفتم و از اونجا بیرون زدم و امید داشتم مادر شهناز اونقدر عاطفه داشته باشه که نوه‌شو تو عمارت رها نکنه. حوالی غروب بود که در خونه رو زدن. فائزه بود. نرگس آورده بود برای خداحافظی. انگار خانواده شهناز قبول کرده بودن نرگسو با خودشون ببرن و من چقدر خوشحال بودم که تونستم قدمی برای این طفل معصوم بردارم. برای نرگسی که داشتم برای آخرین بار میدیدمش، چون بیشک بعد از اون همه رسوایی پای خانواده شهناز تحت هیچ شرایطی به ده باز نمیشد. در حالی که دخترک و بغل گرفتم و بوسیدم، از ته قلبم براش دعا کردم که خدا سرنوشت خوبی رو براش رقم بزنه. هرچند با وجود نقصی که داشت و اتفاقی که از سر گذرونده بود، بعید به نظر می اومد آینده خوبی داشته باشه. سایه هوایی که خیال میکرد قراره تا ابد روی زندگیم باشه، به طرز عجیب و هولناکی از سرم کم شده بود. شهناز فوت شده بود و ماجرای فوت تا مدت‌ها سر زبون پیر و جوون ده. تو اون مدت هم متوجه شده بودم که طلا خاتون واقعا مشاعرش رو از دست داده. نمیتونستم بگم از اون شرایط خوشحالم، اما به هر حال هر کسی تاوان خطای خودش رو داده بود. هر کسی به جز محمود و نعیمی هنوز تو زیر زمین اسیر بودن. تو تمام اون مدتی هم که مراسمات شهناز برگزار میشد، متوجه شده بودم که اون 2 نفر رو به جایی دور از عمارت منتقل کرده بودن و حالا دوباره برشون گردونده بودن. منم هر چقدر اصرار داشتم که کیومرث اونا رو به قانون بسپره، اما کیومرث میگفت میخوام خودم ازش تقاص بگیرم و تو اون مدت هم حسابی عذابشون داده بود، اما دل از این بردنشون رو نداشت. از طرفی هم انگار دلش راضی نمیشد که اونا رو به دست قانون بسپاره. حدوداً 2 ماه از فوت شهناز گذشته بود و اوضاع عمارت هنوز آشفته بود. طلا خاتون پریشون حال بود و گاهی خوابگردی داشت و گاهی تو بیداری تو عمارت میچرخید و پرت و پلا میگفت. زینب میگفت خدم از دست شاسی شدن، چون مدام عذابشون میده و بهشون ایراد میگیره. انگار زیادم هوش و حواس درستی نداشت. گاهی با صدای بلندی سهراب و صدا میزد که البته منظورش پسر جوان مرد شده خودش بود. گاهی گوشه‌ای کز میکرد و گریه میکرد و گاهی هم لیچار بار خدمه میکرد و بهونه‌های بی خودی میگرفت. و اصلاً هیچ خبری از اون طلا خاتون با ابهت که وقتی راه میرفت سرش بالا بود و به آسمون نگاه میکرد نبود. طلا خاتونی که به زمین و زمان فخر میفروخت، همه را بی ارزش و بی اصل و نسب میدونست الا خودش و خانواده‌شو. کیومرث اما به شدت نگران مادرش بود و خان هم حال درست درمونی نداشت. در نهایت مهسا و مهدی وقتی دیدن شرایط برای عروسی گرفتن جور نمیشه، یه مهمونی ساده برگزار کردن و رفتن سر خونه زندگیشون. اینجوری خیال منم راحت‌تر بود، چون مهسا رفته بود سر خونه زندگیش و من دیگه عذاب وجدان عروسی به هم خورده‌شو نداشتم. آبان ماه بود و هوا رفته رفته سرتر میشد. مهسا 1 ماهی بود رفته بود سر خونه زندگیش، اما هر روز به من سر میزد. مخصوصاً که مهدی همیشه با کیومرث بود و مهسا هم تا تنها میشد میومد پیش بچه‌ها. 2 قلوها داشتن به پهلو برمیگشتن که مهسا خبر از آبستن بودنش داد و من چقدر خوشحال بودم که بالاخره خواهرم داره طعم خوشبختی رو میچشه. اون روز به درخواست خان قرار بود نهار رو تو عمارت بخوریم. خان میخواست تکلیف محمود و نعیمه رو مشخص کنه. میخواست در حضور همه در موردشون صحبت کنه. میگفت هر حال این زن و پسرش به تک تک ما آسیب رسوندن. تازه وارد شاهنشین شده بودم و بچه‌ها رو با کمک مهتاب کنار خودم خوابونده بودم که طلا خاتون با کمک شیرین وارد شاهنشین شد. حسابی به هم ریخته بود و مشخص بود تو حال هوای دیگه‌ایه. مثل تمام اون مدت شیرین با غصه نشوندش و خودش هم کنارش نشست. طلا خاتون به محض نشستن نگاهی به من انداخت. این کیه شیرین؟ راستشون مدت زیاد باهاش برخورد نداشتم. فقط گاهی حالش رو از کیومرث میپرسیدم. اونم بر حسب وظیفه. شیرین آهی کشید. زن کیومرث خانم جان. طلا خاتون آهانی گفت و مشغول ور رفتن با علنگوهاش شد. طولی نکشید که خان و کیومرث هم وارد شدن و خیلی زود سفره غذا رو انداختن. نهار اون روز توی سکوت خورده شد. البته که طلا خاتون اونقدر آشفته بود که با کمک شیرین غذاشو میخورد و مدام بهونه میگرفت و دست شیرین رو پس میزد. خان که دید حالش مساعد نیست، از شیرین خواست اونو به اتاقش ببره. بچه‌ها که بیدار شدن، مهتاب جفتشون رو برداشت و با کمک همیرا بردنشون تو اتاق بالا و ما تنها شدیم. خان با رفتن بقیه آهی از ته دل کشید و بعد از سکوتی کوتاه گفت: امروز میخوام قائله نعیمه و محمود ختم بشه.
حس می‌کنم حال بد طلا بی ربط نیست به صدای ناله و فریادای همیشگی این امارت. حال همه ما خرابه. خسته شدیم از این وضعیت. این 2 نفرم به قدر کافی عذاب کشیدن. 2 ماه شب و روز ندارن. از خوردن تهمونده غذای خدمه بگیر تا خوابیدن روی زمین خشک و هزار جور عذاب دیگه. میخوام تحویل آژان بدمشون. بعدم دست مادرتو بگیرم و ببرم شهر پیش طبیب. شاید دردش درمونی داشته باشه. کیومرث با اعتراض گفت: تحویل بدیم؟ کسی که جون برادرمو گرفته تحویل بدیم؟ کسی که جون خواهرمو گرفته تحویل بدیم؟ کسی که زندگی ما رو نابود کرده رو تحویل بدیم آقا جون؟ خان کلافه تابی به سیبیلش داد. اگه تو برادرتو از دست دادی، من اولادمو از دست دادم. داغ اولاد. کیومرث، الهی هیچ وقت این داغ نصیبت نشه. ولی داغ اولاد خیلی سنگینه. سنگینیش تا گور هم همراهته. نرگس جون من بود. خودت میدونی چقدر دوستش داشتم. اما اگر بخوام منصف باشم، اونی که روز اول خطا کرد من بودم. منی که زندگی اون زن و با بچه‌اش نابود کردم. نعمت رو بیگناه از بین بردم. زندگی یه نفر رو گرفتم و بعدش دیگه آرامش نداشتم تو زندگی. دیگه خواب راحت نداشتم. بعدش هم مجبور شدم باز دوباره جون بگیرم. اما دیگه نمیتونم کیومرث. حداقل توان گرفتن جون محمود و نعیمه رو ندارم. همش با خودم میگم اگر چند سال قبل من اون بلا رو سر نعمت نیورده بودم، الان داشت با زن و بچه‌هاش زندگیشو میکرد. خواهر من عاشق شد و تاوان عشق ممنوعشو سال‌هاست داریم میدیم. دیگه بسه. آخر عمری خسته شدم. نمیخوام زندگی تو هم اسیر این کینه بشه. هنوزم حرفم اونقدری برش داره که وقتی به آژانا بگم این مرد و مادرش بچه‌مو از بین بردن و چه کارهای دیگه‌ای کردن، نه نیارن رو حرفم. تو هم بیشتر از این دخالت نکن کیومرث. حواست هست که چقدر فشار روته. دیگه بسه. نه که خیال کنی دلم به حال اون 2 نفر سوخته. نه. دلم برای زندگی خودمون سوخته. واسه پریشون حالی مادرت. واسه آروم و قرار نداشتن تو. واسه درد قلب خودم. کیومرث خواست چیزی بگه که پیش دستی کردم و گفتم: کار خیلی خوبی میکنید خان. این کینه و دشمنی باید یه جا تموم بشه. یه جا باید زنجیر این جون گرفتن و قطع بشه. شاید همون کسی که شروعش کرده. بعد این همه سال سختی کشیدن و زندگی کردن با دلهره، حق همه ماست که آسایش داشته باشیم. خان در تایید حرفم سری تکون داد. خبر فرستادم اسریان جفتشونو ببرن. دیگه نمیخوام ردی از این آدما تو زندگیمون باشه. تو هم دنبالشو نمیگیری کیومرث. حالیته؟ میفهمی چی میگم؟ 3 تا بچه داری عین دسته گل. سرتو گرم کارای ده و بچه‌هات بکن. بچسب به زندگیت. کیومرث با حرفای پدرش و اصرار من دیگه حرفی نزد. هرچند هنوز بیمیل بود. اما خان کار خودشو کرد. 1 ساعتی از نهار گذشته بود که کیومرث اومد سراغم و گفت محمود اصرار داره قبل از رفتن با هم حرف بزنه. وقتی اینو شنیدم با تعجب گفتم: با من چی کار داره؟ کیومرث با اخمای در هم گفت: نمیدونم. برای حرف زدن باها 2 روز لب غذا نزده. میمونم پشت در. دست و پاشم بسته است. نگران چیزی نباش. باشه ای گفتم و با قدمای لرزون به سمت زیر زمین رفتم. وارد که شدم از شدت بوی نا حالم داشت به هم میخورد. کیومرث روی پله ها موند و من وارد زیر زمین شدم. دست و پاهای محمود بسته شده بود و خودش بیجون روی زمین نشسته بود و ظرف غذاش کنارش دست نخورده. نعیمه هم طرف دیگه زیر زمین بود. من اما حتی جرئت نکردم زیاد بهشون نزدیک بشم. محمود با شنیدن صدای سلام آرومم سرشو بالا گرفت. صورتش حسابی تکیده شده بود. انگار یه پیرمرد 60 ساله. با دیدنم لبخند محوی زد. به سختی آب دهنمو قورت دادم. با من چی کار داری؟ آهی کشید و کوتاه گفت: حلالم کن محجبی. تو این دنیا فقط به 2 نفر ناحق ظلم کردم. یکی سهراب خدا بیامرز، یکی تو. باقی هرچی کشیدن حقشون بوده. 2 روز غذا نخوردم تا بتونم ازت حلالیت بگیرم. با بغض نگاش کردم و بعد از سکوتی کوتاه با صدای گرفته‌ای گفتم: کاش رفته بودی محمود. کاش همون موقع که جلوی کیومرث رو گرفتم و التماست کردم بری، رفته بودی. و قدمی به عقب برداشتم. حلالش کرده بودم. رفتارای این مرد حاصل اشتباه اطرافیانش بود. حاصل زندگی تلخی که براش رقم خورده بود. نرسیده به پله ها خیالش رو راحت کردم و گفتم: حلالت کردم محمود. اینو گفتم و با صورتی خیس از اشک از کنار کیومرث رد شدم و به سرعت به سمت اتاق سابقم رفتم. عصر همون روز چند تا آژان به عمارت اربابی اومدن. از ایوون داشتم نگاهشون میکردم. لحظه‌ای که محمود داشت سوار ماشین میشد، نگاهی به بالا انداخت. این مرد اما هیچ شباهتی به محمودی که عاشق شده بودم نداشت. نگاهش قفل شد تو صورتم. نمیدونم اون لحظه داشت به چی فکر میکرد. شاید به روزای خوش و عاشقونه‌ای که تو اون 2 سال زندگی با هم داشتیم.
نمیدونم. شاید اونقدر تلخی دیده بود و تلخی کرده بود که شیرینیای زندگی رو یادش رفته بود. قدمی به عقب برداشتم و از لبه ایوون فاصله گرفتم. اون روز محمود و نعیمه رفتن و اینطور شد که پرونده کینه کهنه و قدیمی که داشتن انگار برای همیشه بسته شد. با رفتن محمود انگار بار سنگینی از روی شونه‌های هممون برداشته شده بود. خان خیالش راحت بود که با کمک وکیلی که گرفته میتونه ثابت کنه محمود جون پسرش رو گرفته و اونو متهم کنه. حتی ماجرای دزدیده شدن سهراب رو هم پیش کشیده بودن و مدت زیادی درگیر دادگاه بودن. در نهایت 3 ماه بعد، درست توی آخرین روزهای بهمن ماه بود که خود محمود در حضور قاضی به تمام گناهاش اعتراف کرد. انگار از زندگی سیر شده بود. شاید هم دیگه تحمل زندون و اسارت رو نداشت، یا شاید انگیزه‌ای برای برگشت نداشت. به هر حال محمود همه چیزش رو باخته بود. با اعترافات خود محمود، قاضی خیلی زود حکم قصاص محمود داد و 12 سال زندان برای نعیمه داد. وقتی کیومرث خبرش رو بهم داد، برای لحظه‌ای انگار قلبم فشرده شد. با خودم فکر می‌کردم که اگر نعمت توسط خان از بین نمی‌رفت، قطعاً راه محمود به این مسیر کشیده نمی‌شد. قطعاً پیمونه عمرش انقدر زود سرریز نمی‌شد. احمقانه بود. اما من دلم برای محمودم می‌سوخت. برای پسر بچه‌ای که تو بچگی پدرش رو به ناحق از بین برده بودن و تخم کینه رو تو دلش کاشته بودن. برای محمودی که زمونه بد جور تلخش کرده بود. و توی یکی از آخرین روزهای فروردین ماه بود که پرونده زندگی محمود برای همیشه بسته شد. تو اوج جوونی قصاص شد. روزی که خبر مرگش بهم رسید، انگار راه نفسمو گرفته بودن. یادم از شب قبلش مدام خوابهای آشفته می‌دیدم. انگار تو خواب محمود ازم کمک می‌خواست تا جونشو نجات بدم و واسطه بشم بین اون و خان. اما من هیچ کاری از دستم ساخته نبود. هر چی که بود محمود فوت شد و سایه سنگینش از روی سر زندگیم کنار رفت. حدوداً 40 روزی از فوت محمود گذشته بود که ما به اصرار خان وسایلمون رو جمع کردیم و به عمارت ماتم زده برگشتیم. عمارتی که انگار نفرین شده بود و قرار نبود روی خوشی رو ببینه. خان تازه طلا خاتون رو از تهران آورده بود. طبیب گفته بود طلا خاتون دچار شوک شده و مشاعرش رو از دست داده و بهتر مدتی رو پیش خانواده و به دور از هر نوع هیجان و فشاری باشه، بلکه به مرور حالش بهتر بشه. برای همین خان اصرار داشت همراه بچه‌ها به عمارت برگردیم، بلکه صدای بازی و خنده بچه‌ها بتونه حال طلا خاتون رو بهتر کنه. اما طلا خاتون هیچی به خاطر نمی آورد. گاهی خیال می‌کرد بچه‌های من بچه‌های خودشن و گاهی هم خیال می‌کرد ما غریبه‌ایم. دختراش بهش سر می‌زدن. اما نبودن ما و نه سر زدن دخترها حال طلا خاتون رو بهتر نمی‌کرد. مرداد ماه بود و گرمای شدیدش همه رو آسی کرده بود. اون شب همراه کیومرث و بچه‌ها شام و مهمون مهسا بودیم. مراسم ختم سورون پسرش بود و دلش می‌خواست ما هم شرکت کنیم. بعد از تموم شدن مراسم و خوردن شام، همراه کیومرث و بچه‌ها به سمت عمارت برگشتیم. یادم ماشین تازه وارد عمارت شده بود که حس کردم تو تاریک و روشنی حیاط زن قد بلندی رو روی پشت بوم دیدم. بی اختیار سرمو بالا گرفتم. خوب که دقت کردم متوجه طلا خاتون شدم. از وحشت کم مونده بود پس بیفتم. بازوی کیومرث رو که داشت در مورد تقسیم بندی زمینای نزدیک چاه حرف میزد و گرفتم و بریده گفتم کیومرث، مادرت، طلا خاتون، و اشاره‌ای به پشت بوم کردم. کیومرث که سرش رو بالا گرفت بی اختیار فریادی زد و شیرین و صدا زد. طلا خاتون درست لبه پشت بوم ایستاده بود. کیومرث بدو به سمت پله‌ها دوید. اول خواستم مانعش بشم. میترسیدم بره بالا و بدتر طلا خاتون بترسه و خودشو بندازه. اما هرچی صداش زدم حتی برنگشت ببینه چی میگم. شیرین که بیرون اومد با عصبانیت گفتم معلوم هست کدوم گوری هستی؟ طلا خاتون رو پشت بومه. شیرین محکم تو صورتش کوبید و خیلی زود کل اهل عمارت بیرون ریختن. خان که با سر و صدای ما بیرون اومده بود با دیدن طلا خاتون چنگی به قلبش زد و روی زمین نشست. تشری به شیرین زدم تا داروی خان رو بیاره. کیومرث کم مونده بود به گریه بیفته. مدام التماس میکرد تا مادرش قدمی به عقب برداره. اما طلا خاتون انگار نمیشنید. دیدم که کیومرث از پشت قدمی بهش نزدیک شد. دست دراز کرد تا بازوی مادرش رو بگیره، اما طلا خاتون به یه باره قدمی به جلو برداشت و همه چیز تموم شد. با دیدن این صحنه داشتم از ترس سکته میکردم. باورم نمیشد چه بلایی سر خودش آورده. در چشم بر هم زدنی قیامتی در عمارت برپا شد که نگو و نپرس. اما هیچ کس تو اون بلبشو حواسش به خان نبود. به خانی که چنگی به قلبش زده بود و کبود شده بود و با وحشت داشت به جسم بیجون زنش نگاه میکرد. کیومرث فریاد میزد و از مراد میخواست طبیب بیاره بالای سرش.
شیرین بلند بلند گریه می‌کرد و به سر و صورتش می‌کوبید و زینب در تلاش بود تا بلکه جسم بیجون طلا خاتون رو به هوش بیاره و من خیره بودم به صورت خان که لحظه به لحظه داشت کبود و کبوتر می‌شد. برای همین بی توجه به حال طلا خاتون فریاد زدم: کیومرث، کیومرث، پدرت، باقر خان. و خودم زودتر از کیومرث جلو دویدم. نرسیده بهش اما دیدم که چشماش بسته شد. سری خودم رو جلو کشیدم. سرشو گرفتم و تلاش کردم مانع افتادنش بشم. کیومرث وحشت زده به کمکم اومد. روی زمین نشستم و سر خان روی پام گذاشتم. چشماش بسته بود و سرش لحظه به لحظه سرتر می. کیومرث عصبانی فریاد زد: پس این طبیب چی شد؟ مراد، کدوم گوری هستی؟ اشک کل صورتمو خیس کرده بود. یه طرف طلا خاتون، یه طرف خان. محشر کبرا به پا بود. زینب با غصه دستی به صورت طلا خاتون کشید و دیدم که چشماشو بست و با گریه گفت: تسلیت میگم کیومرث خان. کیومرث اما فقط با وحشت خیره بود به مادرش. طبیب که رسید کیومرث به کمک خدمه طلا خاتون و خان رو به شاهنشین برده بود. منم کنارش ایستاده بودم و محکم بازوشو گرفته بودم. به حدی حالش بد بود که میترسیدم زبونم لال بلایی سرش بیاد. بغض داشت اما صدایی ازش در نمی اومد. مدام نفس عمیق میکشید و منتظر بود طبیب امیدی بهش بده. کمتر از یه رو به بعد طبیب با ناامیدی از جا بلند شد. سرشو پایین انداخت و با صدای خفه‌ای گفت: تسلیت میگم کیومرث خان. هر دو متاسفانه به رحمت خدا رفتن. صدای گریه خدمه گم شد تو صدای گریه مردونه کیومرث. شونه‌هاش چنان میلرزید که قلب منو به درد آورده بود. از دیدن غم کیومرث قلبم داشت از سینم بیرون میزد. مرادو فرستادم تا دخترها رو خبر کنه و خودم به سختی کیومرث رو مجبور کردم تا از شاهنشین بیرون بیاد. بوی مرگ میداد اون عمارت لعنتی. عمارتی که روزی برام جذاب و دیدنی بود، حالا انگار نفرت انگیزترین چیزی بود که میتونستم ببینم. طبیب داروی آرام بخشی به کیومرث داد تا بتونه کمی استراحت کنه. روزهای سختی رو پیش رو داشت و باید کمی انرژی میگرفت. کیومرث که خوابش برد بالای سرش نشستم و با باد بزنی شروع کردم به باد زدنش. و در این حال اشکی اختیار صورتمو خیس کرده بود و هر بار که چشم می‌بستم آخرین تصویری که از طلا خاتون دیده بودم تو ذهنم میومد. فردای اون روز هنوز ظهر نشده تو عمارت جای سوزن انداختن نبود. کم حرفی نبود. توی شب خانه آبادی و زنش هر دو فوت شده بودن. کل اهل روستا برای عرض تسلیت اومده بودن. صدای پچ‌پچ مردم اما به گوش هممون رسیده بود. برای همه سوال بود که چطور خان و زنش توی شب فوت شدن. دامادهای خان همه جا پر کرده بودن که طلا خاتون از مریضی فوت شده و خان هم با شنیدن خبر مرگ زنش قلبش از حرکت وایساده و فوت شده. مطلقاً نمیخواستن کسی بدونه که طلا خاتون به جنون رسیده و چه بلایی سر خودش آورده. تو اون شرایط اگر کمک‌های بی‌دریغ مهدی و دامادهای خان نبود، کیومرث از پس هیچ کاری بر نمیومد. اونقدر بغض داشت و جلوی دیگرون خودش رو محکم نشون داده بود که خودش میگفت گلوم درد میکنه. بعد از فوت خان و طلا خاتون انگار گرد مرده پاشیده بودن تو عمارتی روزی حسابی پر رونق بود و چقدر رفت و آمد داخلش بود. من نفسم میگرفت تو اون عمارت بزرگ و بیرو و دوست داشتم هرچه زودتر از اونجا بریم. اما کیومرث نظر دیگه ای داشت. میگفت این عمارت یادآور خاطرات خوش بچگیمه و نمیخوام ترکش کنم. و هر چقدر اون عمارت برای کیومرث یادآور خاطرات خوشش بود، برای من پر بود از تلخی و خاطرات بد. بعد از اون ماجراها خدمه یکی یکی مرخص شدن، چون دیگه تو اون عمارت بزرگ رفت و آمدی نبود که نیاز به اون همه خدم و حشم باشه. از مردا فقط مراد موند و جوونی که دست راستش بود. از زنا هم فقط زینب و شیرین و فائزه. مراسم سالگرد طلا خاتون و خان رو که تو عمارت گرفتیم، کیومرث دیگه دلش طاقت نیاورد اونجا بمونه. و در نهایت 1 ماه بعد از مراسم سالگرد بود که وسایلمون رو جمع کردیم و عمارت رو تخلیه کردیم و راهی خونه سابق خودمون شدیم. شیرین و زینب و مراد تو همون عمارت موندن تا روزهای باقی مونده ی عمرشون رو اونجا بگذرونن. فائزه و همیرا هم همراه من اومدن تا کمک حالم باشن. مهتابم بعد از اینکه 2 قلوها رو از شیر گرفتیم شوهر کرد و رفت سر خونه زندگی خودش. با ساکن شدنمون انگار آرامش به زندگیمون برگشت. کیومرث دیگه پریشون حال نبود و شبا تا دیر وقت تو عمارت پرسه نمیزد. منم انگار تصویر صورت طلا خاتون از یادم رفته بود و راحت‌تر میتونستم بخوابم. انگار با مرگ طلا خاتون اون کینه چندین و چند ساله تموم شده بود و آرامش به زندگی همه ما برگشته بود. آخرین دیدار من با نرگس دختر شهناز همون زمانی بود که با خانواده مادریش به شیراز رفت و بعد از اون دیگه هیچ خبری از خانواده دایی کیومرث و سرنوشت نرگس نداشتیم.
چون کیومرث هیچ تمایلی به گرفتن ارتباط دوباره با اونا نداشت. نعیم خاتونم تو همون سالهایی که تو زندون به سر می برد، در حالی که هنوز مدت زندونش تموم نشده بود، یه شب خوابیده بود و دیگه صبحش پا نشده بود. سالها بعد، آخرین روز اسفند سال 1389، سینی چای رو برداشتم و با قدمای کوتاه به سمت کیومرث رفتم. کیومرث که انگار متوجه حضورم شده بود به سمتم برگشت. لبخند محوی زد و استکان چای رو برداشت و گفت: به نظر دارم کار درستی میکنم؟ خیره شدم به لودر زردرنگی که داشت وارد حیاط عمارت میشد و نفس عمیقی کشیدم و گفتم: البته که کار درستی میکنی کیومرث جان. این خونه حسابی قدیمی شده. نگاه کن، سقف اون قسمت ریخته. بعد از فوت مراد و زینب و شیرین سالهاست کسی پاشو تو این عمارت نذاشته. موندن این عمارت دیگه به صلاح نیست. با شنیدن صدای موتور ماشین به عقب برگشتم. بچه‌ها تازه از ماشین پیاده شده بودن و داشتن به سمت ما می اومدن. مریم و داریوش برای همسر و بچه‌هاشون از ماشین خودشون پیاده شدن و با عادت همیشگی داشتن با هم بحث می‌کردن. سهرابم به همراه خانواده‌اش با همون متانت و وقار همیشگیش جلوتر ازشون داشتن به سمت ما می اومدن. بچه‌ها مدت زیادی بود شهر زندگی می‌کردن. به ما هم خیلی اصرار می‌کرد که برای زندگی همراهشون به شهر بریم. اما انگار ما دلشو نداشتیم از اون خاک دل بکنیم. لبخندی به پهنای صورت زدم و بغلمو برای سهراب باز کردم. سهراب بوسه‌ای به گونه‌ام زد و با محبت گفت: دلم برات تنگ شده بود مامان. خوشحالم که امسالم سال تحویل میتونیم کنار هم باشیم. دستی به صورتش کشیدم و با شوق نگاش کردم. انگار نسخه دوم کیومرث بود. عین اون با محبت و مهربون و البته سنگ صبور روزهای تلخ و شیرینم. مریم مثل همیشه شلوغ و هیجانی با همه سلام کرد و گفت: مامان، اینجا چی کار میکنید؟ رفتیم خونه، همیرا گفت اومدید اینجا. فکر کردم اینجا رو تخریب کردید. میدونید کی گفته بودید قرار تخریب بشه؟ نگاهی به کیومرث انداختم که داشت با حسرت به خونه بچگیاش نگاه میکرد و گفتم: بابا دلشو نداشت دخترم. خیلی باهاش حرف زدم تا راضی شد به تخریب خونه بچگیاش. اینجا براش پر از خاطر است. مریم بی تفاوت گفت: این خونه که دیگه خونه نیست. این همه سال خالیه. دیگه چیزی ازش نمونده. لبخند محوی زدم و گفتم: اگه بدونی ما چه روزای تلخ و شیرینی رو تو این خونه گذروندیم، دل کندن از خاطرات سخت دخترم. حتی اگر اون خاطرات تلخ باشن. نوه‌هام دورم کردن. مریم بعد از ازدواجش با پسر بهروز برای زندگی به شهر رفته بود و 3 پسر داشت. داریوش هم بعد از قبول شدن تو رشته مهندسی برق به دانشگاه شیراز رفته بود و چند سال بعدش هم یه دختر شیرازی خوشگل دلشو برده بود و داماد شیرازی‌ها شده بود و 2 دختر و 1 پسر داشت. سهراب پسر ارشدم که بچه‌ها همیشه نسبت به علاقه شدیدم بهش حسادت می‌کردن و منو متهم می‌کردن که سهراب از همشون بیشتر دوست دارم، داماد مهسا و مهدی بود و بعد از فوت پدرزنش مهدی بیشتر از بقیه به ده سر می‌زد. سهراب و نازنینم 2 دختر و 2 پسر داشتن و خدا رو شکر همگی زندگی خوبی داشتن. البته که پستی و بلندی گریبانگیر همه میشد. اما خدا رو شکر همگیشون ازدواجشون با عشق و علاقه بود و همین عشقی که بینشون باعث میشد بتونن با سختی‌ها و ناملایمت‌های زندگیشون کنار بیان. با اومدن بچه‌ها و نوه‌ها به سمت خونه خودمون رفتیم. ساختمون 2 طبقه بزرگی که چند سالی میشد تو زمین پشتی عمارت ساخته بودیم و ساکن شده بودیم و حالا تصمیم داشت با تخریب عمارت زمیناشو بین بچه‌ها تقسیم کنیم. همیرا هنوز پیشم بود. البته سالهای زیادی بود که ازدواج کرده بود، اما همراه همسرش تو ساختمون کوچیکی که گوشه ی حیاط براشون ساخته بودیم زندگی میکرد. همسرش دست راست کیومرث بود و همراه کیومرث به زمینای کشاورزی سرکشی میکرد و به یه سری از امور خونه میرسید. همیرا هم انگار عادت کرده بود و بودن کنار ما. 2 دختراشو چند سالی بود شوهر داده بود و فقط پسر کوچیکش کنار خودش بود. اسم دختر بزرگشو فردوس گذاشته بود و من هر بار با دیدنش یاد فردوس و مرگ مظلومانش میافتادم و قلبم پر از غصه میشد. برای دختری که به ناحق از بین رفت هیچ وقت نتونستم براش کاری بکنم. به محض رسیدن به خونه دختر رو کمک کردم به انداختن سفره ناهار. آخرین روز از اسفند سال 89 بود و تا چند ساعت دیگه سال تحویل میشد و ما کلی مهمون داشتیم. قرار بود خانواده همسر داریوش، خانواده بهرام و همینطور مهسا خواهرم همگی برای سال تحویل به خونه ما بیان و نوه‌ها حسابی شوق داشتن بابت انداختن سفره 7 سینی که وسیله هاشو با خودشون آورده بودن. نیم نگاهی به کیومرث انداختم که روی تراس طبقه بالا ایستاده بود و داشت به خراب شدن عمارت نگاه میکرد.
با چند تا قدم بهش نزدیک شدم و کنارش ایستادم. 3 سالی ازمون گذشته بود، اما عشق بینمون شاید از قبل هم قوی‌تر شده بود. بازوشو گرفتم و سرمو تکیه دادم به شونش. کیومرث نفس عمیقی کشید و گفت: محجبی، هیچ کسی اندازه من و تو نمیدونه که ما چه روزایی رو تو اون عمارت گذروندیم. برام خیلی سخته. حس میکنم دارم تمام خاطراتمو نابود میکنم. فشاری به بازوش آوردم و گفتم: خاطرات تو قلب ما زندن کیومرث، برای همیشه، تا لحظه‌ای که نفس میکشیم. آهی از ته دل کشید و بی مقدمه گفت: کاش یکی بود از داستان زندگی ما یه فیلم میساخت. باور کن کسی باورش نمیشد که این فیلمو ما زندگی کرده باشیم. کوتاه خندیدم و گفتم: یا حتی یکی پیدا میشد داستان پرفراز و نشیب زندگی ما رو مینوشت. شک ندارم کتابش پرفروش میشد. شاید هیچ کسی نتونه باور کنه روزای عجیبی رو که ما پشت سر گذاشتیم. چون حتی خود منم وقتی به گذشته نگاه میکنم باورم نمیشه چه روزایی رو پشت سر گذاشتیم. اینو گفتم و در سکوت هر دو خیره شدیم به لودری که داشت دیوارای عمارت رو تخریب میکرد. عمارتی که چه چیزایی که به خودش ندیده بود. چند دقیقه بعد مریم با شیطنت صدامون کرد: لیلی و مجنون عزیز، تشریف نمیارید نهار؟ همیرا جون سنگ تموم گذاشته ها. با لبخند به سمتشون برگشتم. سفره بزرگی از این سر تراس تا اون سر تراس انداخته بودن. همه دور سفره نشسته بودن و صدا به صدا نمی رسید. بازوی کیومرث رو کشیدم و آهسته گفتم: گذشته رو رها کن کیومرث جان. با آینده هم فکر نکن. الانو ببین. همین الانو. بچه ها رو، نوه ها رو. خوشبختی که این لحظه در جریانه. نگاه کن به این قاب قشنگ، به این خنده ها، به این شور و شوق و شادی. کیومرث در حالی که عصاشو توی دستش میفشرد با چشمای خیس از اشک نگام کرد. ما خوشبخت بودیم. با وجود سختی‌ها و تلخی‌های گذشته و شاید آینده ما خوشبخت بودیم. به خاطر همون قاب قشنگی که روبرومون بود، به خاطر بچه‌ها و نوه‌هایی که برای دیدنمون چندین ساعت تو ماشین نشسته بودن و خستگی راه رو به جون خریده بودن تا سال رو کنار ما نو کنن. ما خوشبخت بودیم چون یاد گرفته بودیم کینه و تلخی و نفرت رو از قلبمون پاک کنیم و به جاش عشق و دوست داشتن و محبت رو جایگزین کنیم. به پایان آمد این دفتر. حکایت همچنان باقی است. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.